ببین ما یه اتفاقی میفته، ترند میشه و ما با سرعت تمام تو اون ترند شرکت میکنیم، برای اینکه یه وقت من عقب نمونم، یه وقت من کمتر دیده نشم. به کورنر بهزاد عمرانی خوش اومدی. نمیدونم. بهزاد به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد این صحبت کنیم که چطوری گروه بومرانی 16 ساله داره فعالیت میکنه، هر کی جزیره خودشو داره، چطوری بومرانی شکل گرفت. ما خوش شانس بودیم. در مورد پروژه‌های خود بهزاد صحبت کردیم، در مورد رختکن بازنده ها، اونی دهن تو سرویس میکنه که دوست داره، در مورد ساخت آباژورایی که داره انجام میده. خوشم میومد یه چیزی میسازم آخرش میزنم به برق روشن میشه. چه چیزی باعث میشه که بره تجربه کنه؟ از همه چی میترسم. شیطنت کنه، بازیگوشی به خرج بده. باحال‌ترین دستاوردا به خاطر یه اشتباه به وجود اومده. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه برای شما هم جذاب و جالب باشه، با من و بهزاد عمرانی همراه باشید. من میخوام بگم عزیزان منو ببینید، من دارم این کارو میکنم، من نگاه کنین، نمیدونم برام دست بزنید، تشویقم کنید، اصلا بهم فوش بدید، ولی منو ببینید. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ برنامه اصلی و گفتگو با بهزاد، یادآوری میکنم کوزی کورنر قراره توی یک بازه 5 ساله تبدیل به پادکست بین‌المللی بشه. کمکمون کنید توی این مسیر. ما رو به کسایی که فکر میکنید خلاقیت براشون جذابه معرفی کنید. پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. ما هر چقدر جامعه مخاطب بزرگتری داشته باشیم، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر میشه و اینطوری میتونیم از مهمونهای غیر ایرانی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و با هم در مورد خلاقیت گپ بزنیم. بریم ببینیم من و بهزاد در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. دمت گرم اومدی کوزی کورنر. خیلی ممنون، قربون تو. فدای تو. خوشحالم. منم همینطور. من خیلی دوست داشتم بیای با هم در مورد یه مسئله اصلی صحبت کنیم. ما توی ایران گروهایی رو نداریم که طولانی مدت با هم همکاری داشته باشن. بومرانی 16 ساله کنار همن. آره. قصهش چیه؟ چطور ممکنه؟ چی دارید؟ چه جادویی رو دارید که کنار هم موندید؟ نمیدونم که چرا این اتفاق افتاده. این که مثلا بخوام بگم که به این دلیل به اون دلیل، من دلیلش نمیدونم، ولی من فکر میکنم که یکی از بزرگترین دلایلش اینه که ما بلد نبودیم اصلا هیچی، بعد با همدیگه یاد گرفتیم. بر همین کسی نسبت به کسی برتری نداره و یه جورایی پیشکی ایگو نداره. هر چی یاد گرفتیم با هم دیگه یاد گرفتیم. من فکر کنم که دلایلش این باشه. چیو بلد نبودید میگی با هم؟ اصلا آهنگ ما بلد نبودیم دیگه، یعنی اونقدر بلد نبودیم، یعنی یه دلینگ و دولینگ میکردیم هر کدوممون، یهو دیگه با هم که برخوردیم. آخه یه ذره مثلا فامیل و اینا هم هستیم، البته بعضی میگن فامیل بودن سخت‌تره اصلا انگاری که بخوای بند بمونی، ولی من همینجوری داشتم یه آلبومی رو کار میکردم به صورت خیلی تنها و سولو. بعد رفتم ایمیل باز کنم، اون موقع از این کارتا بود و اینا. بابام گفتش که ایمیل تو بذار bomrani@yahoo.com. بعد گفتم که خب بذارم بهزاد عمرانی دیگه. گفت نه ببین این 12.05 اینا بعدش میده، روند نمیشه، بزن بی عمرانی. یا گفتم باشه، زدم و بعد میرفتم چت روم ها شروع می‌کردم چت کردن. اینا موقع یاهو مسنجر بود و اول دهه 80. آره دیگه دقیقاً یاهو مسنجر بود و خلاصه آدما اینجوری میرفتن با هم دیگه تیک و توک می‌کردن و اینا. توی اون چت روم ها مثلا منو بومرانی صدا می‌کردن، میگفتن بومرانی فلان اینا. بعد این اسم خیلی خوشم اومد. بعد یه آلبومی که داشتم تنها کار می‌کردم، اولین آلبوم بود، با خودم گفتم چی بذارم اسمشو، بذار اسم خودم نذارم، همین بومرانی رو بذارم و این بومرانی رو گذاشتم. بعد دیگه با جهان مانی که رفتیم یه آهنگ ضبط کردیم و خیلی خوشمون اومد و بعد آرش اضافه شد و کیارش اضافه شد و بعدم آبتین اضافه شد به بندمون و اینا. دیگه همون موقع فکر کردیم که مثلا این اسم رو بیایم عوض کنیم، تبدیلش کنیم به یه گروهی و
از این حرفا که هر کی هر ایده ای داد خیلی مسخره بود و بهش خندیدیم و اون جلسه مختومه شد. بعد این اسم بومرانی موند و الانم دیگه ربطی به من نداره، مال 6 نفر آدمه که البته خب بعدن آپتین رفت و سالار جاش اومد. خب الان نکته اینه که تو میگی که مانی و جهان اومدن روی آلبوم تو کار کنن بعد شدن همگروه. نه، من اون آلبومو دادم بیرون. با کسی که معلم گیتارم بود، حمیدرضا بهزادیان. اون آلبومو تنظیم کرد، نوازندگی کرد و آلبوم اومد بیرون. اون قبلا معلم گیتار من بود. وقتی که من داشتم رو آلبوم کار میکردم سرباز بودم، میرفتم بعد از خدمت استودیو تا شب که اونو جمع کنیم و چون اون حمید معلم بود شاگرداش معمولا اونجا بعضی وقتا میموندن. من رفتم اونجا دیدم مثلا مانی و جهانم جزو شاگردای اونن، اونا هم کلاس گیتار اومده بودن. مثلا مانی سازدهنی میرفت پیشش کلاس، جهان گیتار میرفت پیشش کلاس. و بعد من با این دوتا سر این که تایم تداخل پیدا کرد ضبط با کلاس اونا دوست شدم، سلام علیکم اینا، ولی دیگه دوست بودیم. بعد دیگه آقای بهزادیان رفت از ایران و من تنها مونده بودم. یه آهنگ میخواستم ضبط کنم به اسم هنوز همونم. زنگ زدم به مانی، گفتم میای من اینو گیتار بزنم بخونم تو هم سازدهنی بزنی؟ گفت آره بگیم این جهان هم بیاد. بعدم نیستا، اینا پسر خاله بودن. آره این دوتا پسر خاله بودن. گفت بگیم این جهان هم بیاد. گفتم آره چرا که نه بیاد. رفتیم توی استودیوی آهنگر رو بزنیم. خیلی بد بود چون اون استودیو حرفه‌ای بود، ما مثل یه سری اسکل رفتیم اونجا بزنیم و اصلا خیلی سخت بود. من نمیتونستم درست بخونم، اصلا گیتار خوب در نمیومد. جهان با بدبختی داشت یه سولو رو میزد تیکه پاره، هی دستش میخورد. خب بلد نبود که، هی دستش میخورد رو سیمای دیگه. اومدن سیماشو با اون سیمایی که باشون کار نداره رو با دستمال کاغذی بستن که دستش میخوره به اونا صدا در نه. وحشتناک بود. یه ضبط مثلا طولانی شد و اینا، ولی آهنگی که اومد بیرون خیلی خوشمون اومد. دیدیم وای چقدر باحال شد و اینا. خب بیایم باز با هم دیگه یه کارایی بکنیم. بعد اینجوری شد که یه پسرمون آرش پیانیستمون، اون پیانو کلاسیک میزد فقط، یعنی اصلا کامل کلاسیک و اینا. من ایران نبودم، رفته بودم دبی چون که مامانم اینا گفته بودم اونجا یه شرکت گرافیک دیزاین زدیم برو اونجا کار کن دیگه، یلالی تلالی بسه. من دبی که بودم آرش بهم زنگ زد گفت ببین یه کافه‌ای وا شده به اسم کافه وینو، اونجا میرن یواشکی اجرا میکنن، پیانو هم داره، گفت بیا اونجا اجرا کن. گفتم باشه. رفتم مانی و جهان صدا کردم و به آرش هم گفتم که آرش خب تو هم بیا پیانو بزن دیگه. آرش گفت واقعا من که خیلی مثلا این سبکا مثلا زیاد من کلاسیک و اینا میزنم. گفت بابا بیا بزنیم دور همیم دیگه. آرش هم اومد و شروع کردیم یه سری آهنگایی که از قبل من زده بودم و اینا رو تمرین کردیم و رفتیم کافه وینو اجرا کردیم. یه اجرای خیلی با استرس، ساعت 3 ظهر، بلیطا یواشکی، همش تلفنی، آدمایی که اومده بودن همه دوست و رفیق. و اون روز یه روز خاصی هم بود، یعنی یه مراسمی هم داشت انجام میشد اون روز تو انقلاب و اینا. بعد خیابون انقلاب بسته بودن از یه جاهایی و خیلی ترسناک بود اصلا اون روز. این راهپیمایی تو رو این مدلی مثلا یه مراسمی بود. آره نمیدونم چی بود الان یادم نیست دقیقا مراسم چی بود. خیلی استرس داشتیم و میترسیدیم که حالا قراره چی بشه. اون موقع هم اوج این بود که آدم‌ها تو کافه میزدن میرفتن چیز میکردن میگرفتنشون اینا. بعد شروع شد اجرا، شروع شد. یه نفر دم کافه، 2 نفر سر کوچه کیشیک میدادن که اگه کسی اومد اینا به اونا علامت بدن، اونا به ما علامت بدن اینا. خلاصه آدما نشستن و ما شروع کردیم به زدن. خیلی هم داشتیم بد میزدیم ولی نمیدونم چرا آدما دوست داشتن تشویق میکردن. دوستاتون بودن دیگه. آره دیگه دقیقاً. ولی خب دوستام خیلی وقتا بالاخره باید یه حقیقتی به آدم بگن، اینو نمیگفت. خلاصه شروع شد و
یه ذره زدیم، یه ذره ترسمون ریخت و اینا. وسطاش دیدم که اینا دارن اشاره میکنن، اومدن اینطوری میکنن وسط یه آهنگی و ما همونو قطع کردیم و سکوت. آدما سکوت، ما سکوت، هیچ کس هیچی نمیگفت. و بعد دیدیم 2 نفر اینطوری از کنار کافه رد شدن، 2 نفر روحانی. بعد همه ما و همه تماشاچی‌ها اینطوری اینا رو نگاه کردیم که اینا رد میشن. رد شدن، گذاشتن اینا برن. از دور بهمون اشاره کردن که میتونین دوباره بزنین. حالا ما چیکار کردیم؟ ما نیومدیم اون آهنگ رو از اول بزنیم، از همونجا که قطع کرده بود ادامه آهنگ رو زدیم. چرا این کاری کردیم؟ خودش یه هنری بود واقعا. خلاصه زدیم و اجرای تموم شد. کیارش که الان با سیستمونه، که داداش آرش بود و میشه اون یکی پسرعموی من، اون دم در بلیت میفروخت و هماهنگی ها رو میکرد و خب بالاخره دیگه فامیلمون بود و دوستمون بود و خونه اونا همش تمرین میکردیم و اینا. اون گیتار فلامینکو میزد، گیتار خریده بود رفته بود مثلا گیتار آکوستیک و اینا یاد بگیره. اونجا فقط فلامینکو درس میدادن، این هم دیگه فلامینکو یاد گرفته بود. چرا اتفاق؟ آره خیلی. بعد یهو اومد برگشت به من گفتش که بعد ما همینجوری تو خونه که تمرین میکردیم این حوصله‌اش سر میرفت دیگه. اومد گفتش که یه نگاهی کرد ببینه کی چی میزنه. گفت بهزاد من نیام تو گروه مثلا باس بزنم، من به جای اینکه بهش بگم که تو مگه بلدی باس بزنی، نمیدونم چرا، یا گفتم مگه تو بیس داری؟ گفت خب میخرم. با گفتم خب باشه برو بخر. رفت بیس خرید و اومد یه 2 هفته تمرین کرد و رفتیم با کیاره شد باسیسته. بابا اذیتم نه بمرانی. آره و یهو اینطوری شد. بعدها مثلا درام که اضافه شد تو. بعد ما همین جوری با این ترکیب میرفتیم کافه ها اجرا میکردیم. کافه تلخ میزدیم، کافه چی میزدیم، کافه پراگ میزدیم. خلاصه این اتفاق ادامه داشت و اجراها اینطوری بود که لطفاً دست نزنید. من تا فیلمش هم دارم. نه بین آهنگا تشویق نکنید لطفاً. قبلش میگفتیم، آهنگم میزدیم، پر آدم رو زمین نشستن، رو میزان نشستن فلان اینا، میزدیم تموم میشد میگفتیم بعد همه میگفتن با تشویق مثلا اینطوری میشه. استرس آره دیگه که مثلا نه اینا. دارم راجع به یه تایمی حرف میزنم که خیلی زمان عجیب غریبیه. یعنی اصلا اجرا کردن تو کافه اصلا یه جرم عجیبی بود. من خودم برام پیش نیومد که بیان مثلا اجرامون رو قطع کنن، یا حالا خوششانس بودیم، ولی مثلا اجرایی رفته بودم دیده بودم که یهو اومده بودن تو و اجرا رو کنسل کرده بودن. چیزی که داری تعریف میکنی فکر کنم برای بعد 88، چون من خودم اولین اجرای زنده‌تون رو 89 تو 88 بود این. آره. کافه گردیا در واقع و یه موجی هم بود دیگه، همه آره میزدن. آره. اصلا. بعد اصلا خیلی هم باحال زیاد شده. مثلا یک مجتمعی بود که توی حالا الان سمت پاکسایی و اینا بود، کافه چی این ور بود، یه کافه دیگه اون ور بود. آره بعد جالبیش این بود برج خود که سایی رو داری میگی فکر کنم. آره برج سایی بود، طبقه پایین. 2 طبقه منفی میره. 2 طبقه منفی. بعد ما اجرا داشتیم، عبدی بهروانفر داشت تو این کافه میزد، ما داشتیم تو این کافه میزدیم. بعد صدای این تشویق آدما قاطی میشد با هم دیگه. اصلا خیلی عجیب بود. این شبیه فستیوال شده بود، خیلی باحال. دیگه یه اجرایی داشتیم تو محک که نکته جالبش هم اینه که امید نعمتی اون موقع تو دنگشو بود. بعد دنگشو محک یه اجرایی داشت. امید به من گفتش که ببین ما تور داریم آمریکا و شما بریم بزنین، ما نمیرسیم بریم اون اجرا رو بزنیم. بعد من گفتم که آره چرا، که گفت یه پسری هم هست درام میزنه و درامز میزنه و اونجا چیزه و اینا، اسمش از آپتین، اگه خواستیم با اون بزنید و اینا.
خلاصه ما اینطوری با آپتین آشنا شدیم و یه چند سال آپتین درامر ما بود. چه عجیب. آره خیلی تصادفی. اون روز محکم با همون نزد، خوشو چوس کرد، گفت من با اینا نمیزنم، اینا چی ان دیوونن و اینا. ولی یه 2 هفته بعد آخه ما اجرای اینقدر باحال در اومد، آیدین شفایی زد اونجا با ما، کاخونم زد، اصلا درامز نزد. و دیگه این اجرای اینقدر باحال در اومد. کافه هم کاخون داشتید؟ آره دیگه نمیشد درامز. بعد دیگه اجرا کافه بعدیا رو خود آپتین دیگه اومد و دید گروه مثل این که داره خوش میگذره و اینا اومد. چقدر عجیب و جالب. دیگه آپتین هم موندگار شد. وقت تو خودت چرا یهویی به ذهنت رسید من برم یه آلبوم جمع کنم که همه این فرایندی که داری تعریف میکنی استاد بخوره؟ به نظر من بزرگترین اتفاقای دنیا با احمقانه ترین و پیش پا افتاده ترین دلیلا درست میشن. حالا من نمیخوام اینو یه اتفاق بزرگ بگم پس فردا آدمو برای تو برای زندگی خودت که بزرگ بوده دیگه. من اتفاق آره بزرگی، ولی اینجوری بود که خیلی سطحی دیگه. من از یکی خوشم میومد و اینطوری بودم که من نه تیپ داشتم نه قیافه داشتم، هیچی. و بقیه بچه‌های محل که این شخص همسایه‌مون بود، بقیه بچه‌های محل اصلا خیلی جلوتر از من بودن. بعد اینا با دوچرخه تک چرخ می‌زدن، من نمیتونستم. اینا لباساشون خوب بود، حال مال من نبود، چون من هیکل درستی هم نداشتم. اونا فیت بودن، موها کتی را زده بودن و اینا. دریوری بود، دماغشون خوشگل بود، من دماغم گنده بود. هیچ شانسی نداشتم که بخوام به این شخص نزدیک شم. بعد اون موقع هم خیلی عجیب بود، محله اینجوری بود که دخترها میومدن میشستن، پسرها آکروبات میکردن با دوچرخه و فلان و اینا. گفتم خب من یه راه بیشتر ندارم. اون موقع مثل الان نبود که همه گیتار داشته باشن، اصلا گیتار یه چیز اون موقع بریک دنس بچه‌ها آره دیگه، اصلا گیتار کسی نمیدونست. گفتم فقط من یه راه دارم، اونم اینه که من گیتار بزنم بخونم. در این صورت ممکنه که این آدمو به دست بیارم. چند سالت بود یادته؟ مثلا 14 یا همچین چیز. فکر کنم دوم راهنمایی بودم. از مدرسه که می اومدم تو ستارخان یه گیتار فروشی بود که پر گیتار بود. یه گیتار خیلی خوشگلم اون جلو گذاشته بود، گل سرسبد گیتارا بود. من همش وای میستادم جلو، اون خودمو تصور میکردم، گفتم وای من دارم با این میزنم، بعد اون داره گوش میکنه، داره به من عشق میورزه، من میخونم، چقدر هی خودم با این تصور میکردم. هر روز از مدرسه میومدم وای میستادم این گیتار رو نگاه میکردم میرفتم، دوباره میومدم نگاه میکردم میرفتم. یه روز مامانمو مجبور کردم که از اون مسیر بیایم، خرید و اینا مثلا داشته اینا. گفت چرا اینا؟ گفتم با یه دقیقه این گیتارا رو ببین. گفت ببین ما این پولا نداریم. گفتم بابا یه دقیقه نگاه کن ببین، من نگاه میکنم لذت میبرم، تو هم نگاه کن لذت ببر. بعد اومد و مامانم دید و اینا، گفت وای چقدر اینا قشنگن و اینا. گفتم بیا بریم تو هم یه سری چیزا. مامانم با 1000 کلک بردم توی فروشگاه و ما با یه گیتار اومدیم بیرون. اون گیتاره نه یعنی دست یارو رفت از بغل اون گل سرسبد گیتار رد شد، ارزون ترین و به درد نخورترین گیتاری که اونجا بود، اسمش هم بود لاگوانا اسم گیتار. گفتم وای این گیتار منه، لاگوانا. خلاصه اون گیتاره رو گرفتیم و 40,000 تومن. اوف آره 40,000 تا خیلی بوده برای اون موقع واقعا. آره ایرانی هم بود اصلا فکر کنم. لاگوانا ایرانی. آره خب اسم همینجا تولید میکردن، اسمای اسپانیش میذاشتن، چون اون موقع فلامنکو اصلا شاخ شماره 1 مثلا گیتار بود دیگه. بعد دیگه من اونو گرفتم و شروع کردم یاد گرفتن دیگه. اونا از اون محل رفتن و ولی گیتار موند. آره و یهو تبدیل شد به یه چیزی که تو شروع میکنی یه ذره آکورد یاد میگیری، بعد میگی خب روی این آکورد این شعر رو بنویسم، حالا یه ذره اینو بکنم. بعد شروع کردم اینجوری شعر و اینا نوشتن، روی آکورد ملودی گذاشتن. قبلش هم قلمی داشتی بنویسی؟ یه کارایی میکردم، مثلا داستان کوتاه در حد مزخرف و اینا. انشا تو مدرسه؟ آره من از بچگی دلم می‌خواست کمدی هم بشم، انشاهای خنده‌دار می‌نوشتم، معلم‌ها استقبال می‌کردن، بچه‌ها می‌خندیدن، منم که مثلا
عاشق استیج و اینا، خوش میگذشت به یواش یواش شروع کردن سری شعر نوشتن. شعرام همونجوری یه ذره طنز طور و اینا. با گیتار زدم. تصادفاً معلم گیتارمو بعد از مدت‌ها همین آقای بهزادیانو تو خیابون جمهوری دیدم. بعد از خیلی وقت گفتم که من چند تا چیز نوشتم و اینا دوست داری گوش کنی؟ گفت یه روز بیا خونم بزن رو CD بیار خونم با هم گوش کنیم. چون اون موقع که اصلا ایمیل و واتساپ و بفرستی اینا باید میریختی رو مثلا CD و همینش میرفتی پیش طرف دیگه. من کپی کردم رو CD رفتم پیشش، گوش کرد، گفت اینا میتونه درست شه، به نظرم پروژه بدی نمیشه. چند تا داری؟ گفتم 6-7 تا. گفت برو بریم. رفتیم و اون اولیو ساختیم که دیگه بعد اشاره داشتی به اینکه تو سربازی این اتفاق افتاد. آره دیگه بعد من سرباز شدم. سربازی منبع الهام شد برای شعر نوشتن و آهنگ ساختنه یا چیزایی بودش که آماده داشتی همزمان شد؟ هم آماده داشتم هم تو خدمت یه چیزایی نوشتم، ولی خود خدمت رفتنم عجیبه دیگه. من خوابم میومد صبح، بعد مامانم گفت پاشو برو این کارت کاردانی به کارشناسی رو بگیر. موقع کاردانی به کارشناسی خیلی راحت بود. یعنی من گرافیک خوندم از هنرستان، گرافیک خوندم، بعد رفتم کاردانی خوندم و کاردانی به کارشناسی فقط تو کافی بود برید سر جلسه بشینی، چون اصلا ظرفیت ها پر نمیشد که قبول میشد میرفت. بعد گفتم که خوابم میاد. گفت پاشه دیگه، پاشه نمیتونی بیکار باشی. گفتم که خب اگه بخوام برم سربازی چی؟ گفت اگه میخوای یا باید بری سربازی یا باید بری ادامه تحصیل بدی، به هر حال نمیتونی همینجوری بپلکی. گفتم خب باشه پس من میرم سربازی. و گفت واقعا میگی؟ گفتم آره. بعد گفتم خب الان میتونم بخوابم؟ گفت آره بخواب. خوابیدم. 3 ساعت بعد بیدار شدم، هم دفترچه خریدم، پست کردم، رفتم سربازی. رو حرفم وایسادم. آره تو خدمت 2 ماه آموزشی که هیچی، ولی بعد که تقسیم شدم به جاهایی که باید میرفتم دیگه، صبح تا ظهر بودم، تهرانم بود خدمتم، صبح تا عصر. بعد میومدم از پادگان و اینا میومدم استودیو ضبط کنیم. خیلی هم خوشی میگذشت با همون لباس. با لباس سربازی؟ چقدر عجیبی تو بسر. خیلی کیف میداد، خیلی لذت بخش بود. خب حالا چون فکر میکنی همتون همین تجربه مشابه خودت رو داشتی و با هم یاد گرفتید و رشد کردید، 16 سال تونستید با هم همکاری کنید؟ نه خیلی چیزای مختلف وجود داره. یکی از دلایلش به نظر من تئاتر بود. چون موسیقی تئاتر کار آره کردی. ما خیلی تصادفی افتادیم تو موسیقی تئاتر، خیلی تصادفی. یه تئاتری بود چون ما خیلی تئاتر دوست داشتیم، تئاتر میدیدیم دائما و ولو بودیم توی تئاتر شهر و اینا. اون موقع مثل الان نبود، خیلی پاتوق به حالی بود تئاتر شهر، آدما و مولوی همینجوری الکی میرفتیم میشستیم اونجا. همه تئاترش هم دیده بودیم، ما بعضی رو 2 بار میرفتیم، بعضی 3 بار میرفتیم و این دربوناش با ما رفیق شده بودن. بعضی تئاترها ما دیگه بلیط هم نمیخریدیم، همینجوری میرفتیم تو. آخه اون موقع فروش اینترنتی نبود دیگه، صف میبستن یا تو کلی صف رد میشد، آخرش میگفتن بلیط تموم شد. 2 تا بیشتر هم نمیفروختن، مثلا نمیتونستی بری 10 تا بلیط بخری. بعد اینجوری شد که خیلی تصادفی یه کاری از سجاد افشاریان نویسندش بود، اومده بود یکی از همین اجراهای ما رو دیده بود، گفته آقا من میخوام اول آخر این تئاتر شما بزنید. سیامک سفری هم بازی میکرد. و تئاتر کجا بود؟ تو تئاتر شهر. آرزون بود همیشه یه روزی تو تئاتر شهر ما ساز میزنیم. تئاتر میدیدم میگفتم وای این نوازنده لایو 30 شب میزنه اینجا، مگه ممکنه؟ کاش که اینقدر حسودیم میشد و تو دلم بهش فوش میدادم. بعد یه افتادیم توی دقیقا همون چیزی که خیلی دلمون میخواست، رفتیم تو تئاتر. بعد از این تئاتر یه تئاتر دیگه، چون آدمای مختلف، کارگردانای مختلف میمدن تئاتر رو میدیدن، گفتم ما این گروه رو میخوایم. این گروه هم بچهای جوونه، مثلا بویز بند، موهای اینجوریه، هم فلان، لباس رنگیه، اینا خوششون میاد. خلاصه اینطوری شد که ما بر خوردیم تو گروهای تئاتر. و تو تئاتر تو خیلی باید این همکاری تیمیت قوی باشه. یعنی قبل از تئاتر باید حتی تو بگیری تی بزنی، فلان کنی، همه کار میکنن، هیچ کس از هیچ کس توقع نداره. لااقل میتونم بگم اون موقع اینجوری بود.
اون موقع بازیگره هم میومد چیزو جابجا میکرد، اون یکی میومد و همه به هم کمک میکردن. این حسه به نظر من خیلی به ما کمک کرد. ما نزدیک به 3 سال دائما موزیک تئاتر کار کردیم، از این تئاتر به تئاتر دیگه، و اصلا سال 91 92 بود 91 92 نمیدونم. خلاصه خانه تئاتر اعلام کرد که بمرانی پرکارترین موسیقی تئاتر، 6 تا یا 7 تا کار توی 1 سال مثلا چیز شده و اینا. بعد خیلی جالب بود برامون دیگه، ولی بعد تمرکزمون رو میذاشتیم رو آلبوممون، برای همین دیگه به هر کاری که پیشنهاد میشد گفتیم نمیتونیم بیایم. از این باطلاق که هی میری توش تو تئاتر خودمون رو کشیدیم بیرون، رفتیم که آلبوم زیرزمینیمون رو ضبط کنیم، آلبومی به اسم جورابای لخت. پول نداشتیم، فکر کردیم چی کار میتونیم بکنیم. تنها راهی که بود این بود که ما یه چند تا اجرا زیرزمینی میذاشتیم، پولش رو جمع میکردیم، میرفتیم استودیو، که ما رفتیم استودیو سبا. به چه دلیلی اونجا؟ به خاطر اینکه اونجا تنها جایی بود که اون موقع میشد آنسامبل ضبط کرد، یعنی همه با هم بزنیم ضبط کنیم. اون موقع اصلا هوم استودیو نبود که این تکنولوژی نبود که هر کی بتونه راحت ضبط کنه، بعد میرفتی استودیو. هوم استودیو هم بودم ولی ساز زنده نمیشد ضبط. آره دیگه، که معمولا رپر بودن دقیقاً. آره، این که بخوای درامز بگیری فلان اینا نمیشد واقعا. بعد دیگه ما رفتیم اونجا و یه تیک آلبوم از اول تا آخر زدیم. تنها راهی بود که یه سشن کل آلبومو ضبط کردید. هی مثلا بین آهنگا یا آهنگی بد میشد دوباره میزدیم، ولی باید همه با هم میزدیم چون پول یه روز جمع کرده بودیم دیگه. زدیم و تموم شد و اون آلبوم و میکس و مستر و اینا، و بعدم نبود. یه راهی باز شد که تو فیسبوک منتشرش کردی؟ توی نه مای اسپیس بود یادم، توی یکی از اصلا چیز نبود، اصلا اونجا اینطوری اینترنتی نبود. سی دی میفروختیم میفرستادیم در خونه ها، بعد با یه جاهایی که مثلا فروشگاه اینترنتی تور بودن و اینا آدم ها سفارش میدادن، با اون جاها همکاری میکردیم. چند تا بتهوون داده بودم و اینجوری داشت آلبوم پخش میشد. هنوز اینترنت اونطوری نبود که برن آدم ها این آهنگو دانلود کنن اینو، بعد سی دی میداشتن و سی دی میدادی و اینا. بعد نبود. خیلی تجربه جالبی بود. من اینکه گفتم 91 92 یادم شروع همکاریتون با احسان رسولوف 91 92 بود و از اون موقع میشه گفتش شماها رو آدم‌هایی که دنبال نمی‌کردن جامعه بیشتری به عنوان یه بند باهاتون آشنا شد. اصلا یه اجراهایی درست شد به اسم اجرای پژوهشی، ما شروع کردیم تو اونا زدن یواش یواش. مثلا کافار که خیلی تعطیل شد اصلا دیگه، یه ذره اوضاع خیلی سخت‌تر شد، نمیشد زد. بعد ما رفتیم پژوهشی هم دوباره این آموزشگاه تعطیل میشد، به خاطرش اون آموزشگاه تعطیل میشد، هی نمیشد، درآمده در نمی اومد. ولی با اینکه در نمی اومدم همه همچنان خیلی علاقه‌مند بودن چون داشت کار میکرد داستان. تا اینکه رفتیم برای اینکه مجوز بگیریم بریم توی خودتون مارکت. اقدام کردی؟ نه، رفتیم به سمت تهیه کننده. خودتون رفتید دنبالش؟ اصلا چون تهیه کننده پالت و داماهی و خیلی جای دیگه هم بود، نمیدونم حالا کدومش همزمان بود کدومش اول پالت بود دیگه، اولین آلبومی که اولین آلبوم پالت که بود، ولی مثلا داماهی اینا رو نمیدونم، فکر کنم خیلی همزمان بود این داستان تهیه کنندگی. بعد دیگه ما احسان رسولوف تهیه کننده ما هم شد. اصلا من خاطرم هست اولین ایونتی که برای شما توی خود گالری محسن برگزار کردن. بله مهدی کارایی اونجا داشت می‌کرد. ایونت پیکارت بود. آره که ما اونجا زدیم و آره. دیگه قبلش شما به عنوان تهیه کننده شروع کرده بودید کار کردن؟ نه اونجا هنوز کار نکرده بودیم. یه جلسه یادمه که با آقای رسولوف داشتم که خیلی قبل از اینکه با پالت همکاری کنه که آره اینطوری و اینا، من حال نکردم مثلا باش. بعد اونم با من اصلا حال نکرد. بعد گفتش که اتفاقا مثلا فردا جلسه دارم با پالت. منم امیدینا رو میشناختم. با گفتم که چقدر جالب اینا. ما اون موقع به توافق نرسیدیم. بعد دیگه
با پالت بستن، آلبوم پالت اومد آقای بنفشو که چقدر هم ترکوند و اینا پس با اون حواشی و داستانا. آره خیلی دیگه ما رفتیم سمت اینکه تهیه کننده داشته باشیم. بعد خیلی عجیبه آلبوم، خب آلبوم مخرج مشترک رو درست کردیم، یه آلبوم دیوونه، یعنی اصلا هیچ ملاحظه‌ای توی آلبوم نیست. من همش عربده میزنم و مسخره بازی در میاره و فلان میکنه، شلنگ تخته کامل. این آلبوم 3 سال طول کشید که مجوز بگیره، یعنی اصلا هی برو بیا برو بیا برو بیا، یا شاید هم 2 سال. بالاخره مجوزش گرفت و با کلی ذوق این آلبوم اومد بالا. اصلا ببین طوری بودیم که وای آلبوم بمرانی منتشر شد، الان دیگه همه میتونن راحت دانلود کنن برن بخرن و اینا. هنوز باز مدیا اونطوری هنوز نبود که اینقدر راحت در دسترس باشه. بیپ تیونز منتشر کرده بود، شبیه این بود که یه قطره میفته توی یه دریا. تا قبلش فکر میکردیم مخاطبا همین دور و بریامونن که لپامونو میکشن، ولی بعد یهو با یه سری مخاطب دیگه آشنا شدیم و ببین فوش پشت فوش، که این صداش چقدر نکره است، اینا چقدر بدن، چقدر نمیم افتضاحن، چقدر چلوغ پلوغه، اعصابمون خورد شد نمیم فلان. اصلا باورمون نمیشد این همه هیت بگیریم، مگه ممکنه؟ ما که این همه اجرا میرفتیم، تئاتر همه قربونمون میرفتن، نمیدونم زیرزمینی اجرا زیرزمینی همه قربونمون میرفتن، کجان اینا؟ بعد فهمیدیم از این خبران نیست، ما داریم با یه مخاطب دیگه‌ای الان مواجه میشیم که یه چند درجه دورتر از اون دور و بریای خودمونه و خیلی جالب بود. کنسرتا تو برج آزادی نمیفروخت، آدم‌ها بلیت نمیخریدن، یعنی برج آزادی وامی کردین، پلن کنسرتش رو 250 نفر 3 تا بلیت، فرداش 2 تا دیگه خریده بودن، پس فرداش 4 تا خریده بودن. یعنی اینطوری بودیم که چرا آدم‌ها بلیت نمیخرن، ما این همه اجرا میکردیم و اینا. و یکی از دلایل دیگه‌ش هم خب فکر میکنم اون مثلا 2 سالی بود که از ما خبری نبود که این آلبوم مجوز بگیر. خلاصه خیلی سخت این روزا گذشت. صبح بیدار میشدم ناراحت که ای بابا من باز دوباره بیدار شدم، چه افتضاحیه واقعا، چه وضع بلیت، غمگین، افسرده، تهیه کننده ناامید، اصلا یه چیز عجیب. یه جایی این آقای رسولوف اومد گفت که من اصلا به سود لحظه‌ای فکر نمی‌کنم، اینقدر استرس و اینا نداشته باشین، شما کار خودتون رو بکنین. من فکر کنم خیلی تاثیر داشت. بعد خیلی غمگین شدیم و سرخورده یواش یواش آلبوم بعدی رو شروع کردیم. آلبوم چی بود؟ گذشتن و رفتن پیوسته. و این آلبوم واقعاً توی شرایط غمگینی ساخته شد. یه گروهی که جامعه نمیخوادش، آدم‌ها دوست ندارن گوش کنن، یه تعدادی حالا میگن شما مثلا بالای خوبی هستین، پپرانی، تو خیلی دوری، اینا یواش یواش ساخته شد و واقعا فکر نمی کردیم که این اتفاق بیفته. این آلبوم منتشر شد و اونجا انفجار صورت گرفت، یهو همه چی عوض شد. تو این آلبوم ویدیوهاتون با علیار هم استارت خورد؟ آره. یا توی آلبوم قبلی هم 1-2 تا قطعه رو ساخت براتون؟ توی اون آلبوم زیرزمینی یا آهنگی داشتیم روزای خوب کودکی که خود اصلا بمرانی با اون معروف شد. آره. که آلبوم رون در واقع اون آهنگر رو که خوشحال و شاد و خندانم، اونو یه حالت خیلی غمگین و افسرده اجرا کردیم. آخرش هم که اصلا من هوار میزنم، عربده میزنم و اینا، یهو اون خیلی آدم خوششون اومد. اصلا تو اون دوره زمانی هم اصلا خیلی میطلبید راستش بخوای، آهنگ همه افسرده بودن، همه غمگین بودن و یهو با اون اسممون افتاد سر زبونا. یه نکته‌ای وجود داره، بازه مثلا 87-88 که اجرای کافه‌ای رو شروع کرده بودید، بعد رسیده بود به موسیقی تئاتر، تا 92 که به عنوان
موزیسین جدی به عنوان یه گروه تهیه کننده پیدا کرده بودید؟ 90 فکر کنم 93. حالا 92. سالش اصلا مهم نیست. میدونی آره بعدش که من اینطوری دارم چیه؟ تو این بازه 4-5 ساله شما منبع درآمد ثابتی نداشتید. آره ولی از هم نپاشیدید. فکر میکنید چی کنار هم داشته شما؟ خوش میگذشت. همین؟ آره خیلی خوش میگذشت. یه پولی در میومد که کافی نبود ولی انقدر خوش میگذشت که اصلا فکر کنم هیچکی بهش فکرم نمیکرد که منبع درآمد ثابت یا چیزایی دیگه. توی بازه سنی 24-5 ساله بودید اون موقع دیگه. آره خب فشارهایی روتون نمی اومد که آقا من به کارم جدی‌تر نگاه کنم؟ یعنی اون ماجراجویی و اون لذت از زندگی و زیست هنرمندانه داشته شما رو اقناع می‌کرده که ادامه بدید؟ بخور نمیر بود دیگه، فقط پول تو جیبی نمیگرفتی. بعد آخه داریم در مورد 6 تا آدم صحبت میکنیم، مثلا بهزاد تنها نبوده. آره 6 تاتون از یه جنس تو این موضوع بودید؟ دقیقا ما تمام درآمد گروه هنوزم همینطوره، تقسیم میشه بین 6 نفر، یعنی هیچکی از کسی بیشتر پول نمیگیره. حتی همین الان یه اجراهایی که یکی مریض میشه یا خارج از کشور سربازه نمیتونه بیاد، به اونم حقوق بازنشستگی میدیم. به خاطر اینکه اون بوده توی تایمی که حالا ما داریم میریم تور دیگه، اونم باید از اون اجرایی که نیست یه پولی بگیره. یعنی این قانوناییه که گذاشتیم و یه صندوق. آره بین خودمونه و همه مساوی ان. اونم که نیست با یک دلیل موجهی دیگه، یا مریض شده یا سربازی نمیتونه خارج بیاد، اونم یه حقوق بازنشستگی. عرفش که میدونی چجوریه؟ نه من هیچ عرفی و بلد نیستم. ببین تو حقوق مادی و معنوی آثار میان میگن مثلا کسی که داره شعر رو میگه انقدر درصد برای ترانه، کسی که آهنگسازی رو انجام میده انقدر، نوازندهی ها انقدر، بعد دوباره مثلا جدا میشه تو اجراهای زنده باز میان یه تقسیم بندی این مدلی رو میذارن. نه ما حتی تو آلبومم درسته که ممکنه یه شعری و یکی گفته باشه یا آهنگی و یکی، یا یکی مبصر تنظیمه یا آهنگی باشه، ولی توی آلبومم نوشته میشه شعر بمرانی، موسیقی بمرانی. یعنی یه ساختار کاملا فلت. آره. تخت که همه با هم برابریم، همه کنار هم به عنوان یه گروه داریم کار. آره. شاید این بخش خیلی داره کمک میکنه. برمیگردیم به همون صحبته که میگفتیم ماها هیچ کدوم ایگو خاصی نداریم که بگیم این کار منه، من اینجا مثلا رئیس گروهم یا من بهزاد گروه رو راه انداختم. آره دیگه، من مثلا توی بمرانی یه چیز دیگه که وجود داره حق وتوه. یعنی اگه یک نفر کاملا مخالف باشه اون کار انجام نمیشه. میگه من مخالفم، باش حرف میزنیم رازیش کنیم، تونستیم نتونستیم کار نمیکنیم. یعنی اینکه رأی بگیریم 5 یه نفر مخالف باشه 5 نفر موافق باشه، رأی بگیریم 5-1 برندشه، اینا نداریم. اون مخالف باشه اون کار انجام نمیشه، اون اجرا نمیشه. شما گروه نیستید، یعنی 6 تا رفیق دوره هم دارید حال میکنید. یعنی چون خوش باید بگذره بهت دیگه تو اجرای یا هر چیز دیگه ای، و اینطوری بوده از اول، جا افتاده. آخه هر کی یه کاری هم میکنه، یعنی مثلا اینطوری نیست که تو بگی خواننده بیشتر فلانه، یا مثلا اونی که شعر رو گفته اونی که فلان. یه جایی مثلا مانی صدا برداری میکنه، میکس و مستر میکنه، الان کیارش میاد آکوستیک اونجا رو درست میکنه چون معماری داخل خونده، نمیدونم فلان میکنه. هر کی جهان تورا رو میچینه و اینا، مثلا یه ذره مثلا زبانش از بقیه بهتره و فلان اینا، با تو نمیدونم فستیوال و اینا صحبت میکنه. یعنی هر کی یه جایی رو گرفته داره یه کاری میکنه، هر کی جزیره خودشو داره. تو کنسرت هم دوباره همینه، هر کی واسه خودش یه جایی داره و بهترین چیزش اینه که تو وقتی اشتباه میکنی ناراحت نیستی، بخاطر اینکه یکی میاد بغل دستت یه دلگرمی بهت میده. بعد دائما هم ما همدیگه رو مسخره میکنیم، هر کاری که میکنیم، مدل خوندنمون، مدل گیتار زدنمون یکی، مدل فلان. اینقدر این داستان زیاده که دیگه وقتی که یکی میگه که آقا چقدر اینجا رو بد میخونی، چقدر اینجا رو فلان میکنی، دیگه کسی بهش بر نمیخوره. هر کی
حق داره که تو کار هر کسی دخالت کنه. آقا اینجا رو اینجوری بنظرم آقا این که میزنی خوب نیست. اینو چرا اونطوری نمی‌کنی؟ اون چرا اینطوری نمی‌کنی؟ هیچکی زاویه نداره راجع به این داستانه. حالا اینکه تو نهایتا میپرسی چی شده، چرا اینطوری شده، من نمیدونم. من دارم تلاش میکنم پیدا کنم خودم. هی بعضی وقتا آدما سوال میپرسن ازم، فکر میکنن که من این چیزا رو بلدم. یه روز یکی گفتش که بهزاد به نظر تو بهترین تمرین واسه خوانندگی چیه؟ بعد من بهشون میگم که بهترین تمرین واسه خوانندگیه. تو باید بخونی، خودش یاد میگیره که حنجرت چی کار باید بکنه دیگه. یعنی تکرارش خودش راهش رو پیدا میکنه. بعد چند وقت پیش یکی ازم پرسید که من چجوری میتونم خواننده بشم و کنسرت بدم. گفتم با خوش شانس باشی. و من فکر میکنم که ته سوالی که تو میگی اگه بخوام واضح بگم بدون این که بخوام الکی خودم بات کنم که ما نمیدونم اینجوری کردیم، ما این تلاش ها رو انجام دادیم، این فلان انجام دادیم، ما خوش شانس بودیم، خیلی خوش شانس بودیم. عجب. تو وقتی ساختار مشخصی نداری، وظایف مشخص نشده، انتخاب نکردید کی با تهیه کننده در ارتباط باشه، با همکارای تجاری، با کسایی که میخواید با هم کار کنید رابطه داشته باشه، کار کردن با بیرون رو سخت میکنه براتون. یعنی داخلی کنار هم جفت و جور شدید، ولی یه آدم جدید بخواد بیاد کنارتون، یه کارگردان بخواد بیاد، یه تهیه کننده بخواد بیاد، یه برنامه‌گذار بخواد بیاد، به مشکل میخوره. چجوری جلوی اینا رو گرفتید که دردسر براتون پیش نیاد؟ چجوری همکاری‌های موفق جالبی داشتید؟ مثلا علیار فکر کنم 7-8 تا کار براتون ساخته، تک به تکش قابل دفاع، خروجی‌های خوب، جذاب، تمیز، استاندارد. چجوری با بقیه رابطه رو ساختید و همکاری داشتید که خروجی‌های یه دستی در اومده؟ حالا این که نظر لطفته که میگی یه دسته، من خودم حالا خیلی اینطوری فکر نمی‌کنم، ولی حالا بد نیست، در حد توانمون یه کاری کرد. ولی من فکر می‌کنم خودمون آدمی که میاد یواش یواش دانس گروهو میگیره دیگه. اینا اینطوریان، اخلاقشون اینطوریه، اگه بخوام باشون کار کنم منم مراوده شروع می‌کنم. آره. مثلا علیار خب خیلی به ما نزدیک بود دیگه، راحت بود کار کردم با علیار. ما یه منیجری داشتیم که اومد گفتش که فلانجا باید بریم اجرا کنیم. ما هممون موافق بودیم، آرش مخالف بود. گفت من دوست ندارم اونجا اجرا کنم. سالن خاصی بود یا فستیوال خاصی؟ یک سالن خاصی بود. ما اینجوری بودیم که بریم. اون نظرش این بود، منیجرمون، که این اجرا برای گروه مفیده و من به عنوان منیجر گروه دستور میدم که ما بریم اونجا اجرا کنیم. ما هم با همین ادبیات، چون هی نه آورده بودیم و اینکه یه نفر راضی نیست دیگه عصبانی شده بود. آخر سر اینجوری شد که آرش راضی نشد و اون گفت ما اون اجرا رو میریم ولو اینکه آرش نیاد، ما باید بریم اون اجرا. و ما تصمیم گرفتیم که منیجر رو عوض کنیم. بنابراین منیجر عوض شد و ما اون اجرا رو نرفتیم. دیگه کسی نمیتونست به ما دستور بده، نمیدونست که کسایی که آوردنت میتونن خودشون هم اخراجت کنن. میشه که وقت ما خوشمون نیومد از این چیزی که گفت و اجباری که کرد، دیگه اخراجش کرد. اخراج نگردیم، گفتیم دیگه منیجر ما نباشه. قاعدتا رفیقم بوده دیگه. آره. خب تو بقیه همکاری‌ها چی؟ الان که دیگه مثلا تهیه کننده ای ندارید، کارهای خودتون دارید پیش میبرید، چی؟ الانم دیگه هر کسی میگم یه گوشه کارو میگیره. خوبه دیگه، یه کاری میکنیم، یه کاریش میکنیم در واقع. مثلا اگه اجرا داریم با من هماهنگ میکنه یا با مانی هماهنگ میکنه، اجرا خارجه با جهانه، فلان چیز فلان تنظیم یکی مبصر میشه انجام میدیم. و خیلی خوبه که آدم منیجر داشته باشه یا تهیه کننده داشته باشه، ولی من فکر میکنم ما منیجر و تهیه کننده به اون شکلی که در دنیا وجود داره نداریم. یعنی تو ایران یه همچین چیزی وجود نداره.
فقط یه موزیسیانی که الان داره کار میکنه میفهمه که چه جوری باید تهیه کننده یا منیجر باشه، که اونم خودش موزیسیانه، اون خودش یه منیجر میخواد. میدونی یه شغلیه، یه سوادیه که الان وجود نداره تو کسایی که هستن. حتی اون تهیه کننده گنده هم که میشینه حرف میزنه راجع به این که من یه تهیه کنندم و اینا، اونم روی رانتاشه که میتونه مجوزا رو بگیره. آره، یعنی این که تو پلنی بچینی برای یه آرتیستت که از نقطه A ببریش به نقطه مثلا B، گفتم بعضیش نمیشه خفته. یه همچین کسی وجود نداره به نظر من. ولی یه نکته‌ای وجود داره راجع به کنسرت. ببین کنسرت اصلا استیج قوی ترین دراگ دنیاست. اصلا کسی که تجربهش نکردن، که خواننده‌ای یا همه بند؟ من فکر کنم برای همه. کسی که تجربهش نکردن شاید متوجه نباشن که من چی میگم، ولی استیج اینطوریه که تو میری رو استیج، اون نورا میفته و اجرا شروع میشه، آدم ها جیغ میزنن، دست میزنن. اون لحظه دنیا مال توه. زمین و خورشید و ستاره ها همشون مال تو هن. تو فرمان روای دنیایی. مهم نیست چند نفر، 50,000 نفر یا 5 نفر یا 50 نفر، لحظه اجرا تو فرمان روای دنیا میشی. اجرا تموم میشه، دقیقاً اجرا تموم میشه و تو با اون صداها و جیغا و دستا و نورا میای خونه. هنوز اونا تو گوشته و میخوابی. صبح بیدار میشی، همه جا درد میکنه. سرت درد میکنه، حنجرت درد میکنه، کتفت درد میکنه، پات درد میکنه، موهات درد میکنن و فقط یه چیزی هست میتونی حالتو خوب کنه و اون یه استیج دیگه است. میدونی؟ یعنی فکر میکنی حتی خود اینم تاثیر میذاره روی اینکه آدم احتیاط پیدا کنه به تکرار؟ آره، وقتی میری رو استیج دیگه نمیتونی بیای پایین. اصلا یه چیز عجیبیه و من فکر میکنم حق هر آرتیستی استیج. ببین هنر مال همه است و ارائه هنر حق همه هنرمنداست و این اصلا ربطی به این نداره که تو جنسیت چیه، اعتقادت چیه یا نژادت چیه. من امیدوارم یه روز همه بتونن هنری که دارن رو ارائه بدن، چون بدون ارائه دادن هنر هیچ معنی نداره. وقتی معنی پیدا میکنه که آدما ببیننش، بشنونش، تو ارائهش بدی. و فکر کن تو یه کاری رو تولید میکنی و نمیتونی اینو نشون بدی و یکی از غمگین ترین لحظات زندگی آدمه. نمیدونم چی بگم راجع به این داستان، ولی آرزومه که آدما بتونن همشون هنری که دارن رو ارائه بدن. حق مسلم همه است و هیچ کسی هم میریم سمتش. آره، هیچ کسی هم جای هیچ کسی رو تنگ نمیکنه. تو موزیسینا بعضیا بر این باورن که وای اون کنسرتش فروخته، وای اینو، وای چقدر این ویو دیده شده فلان اینا. هیچ جای تو رو ویوهای تو رو نخورده که، میدونی مثلا سولدات کرده تماشاچیای تو رو یا مثلا شنونده‌های تو رو که ندزدیده. میدونی آدما بعضی وقتا فکر میکنن که دارن جای همدیگه رو مثلا تنگ میکنن یا مثلا فلان اینا. اینقدر ما موزیسین کم داریم. به همشون قول میدم که جا برای همه باشه. جا برای همه هست. نه نکته جالبی داری میگی. یه سوالی دوباره تو ذهن من شکل میگیره که شاید حدس میزنم کمک کرده به این موندگاری شما کنار هم، اونم داشتن استودیو خودتونه. چی داره بهتون اضافه میکنه وقتی خودت صاحب استودیویی؟ آزادی عملکرد داری، هزینه‌هات کمتر میشه. طبقه 4 یا آپارتمانی یه واحدی بود، ما اونجا رو اجاره کردیم. یه واحد مسکونی بود. بعد شروع کردیم ساختنش، ددروم درست کردیم، از این شیشه ها درست کردیم، کنترل روم درست کردیم و فلان و اینا. شروع کردیم یواش یواش اونجا ضبط کردن. یواش یواش مانی یاد گرفت که ضبط کنه، میکس کنه، مستر کنه، فلان کنه. تمرینامون اونجا بود. مثلا عالیه. آره. بعد دیگه اونجا شد، میدونی وقتی یه جایی داری که مال خودته، هر وقت دلت بخواد تمرین میکنی تا هر وقت دلت بخواد
وای میستی تمرین میکنی، دوست نداری حوصله نداری الان نمیکنی، بعد هر وقت بتونی میریم ضبط، در نیامد فردا دوباره میری. کیفیت پایینتره نسبت به یه استدیوی گنده، ولی تو راحت تری. به نظر من خیلی تأثیر داشت توی روند کاری ما، اینکه ما یه جایی رو برای خودمون می‌داشتیم و ما از خیلی قبلتر به این فکر می‌کردیم، چون ما نمیتونستیم بریم همش محل تمرینا پول بدیم و اینا. تو خونه تمرین می‌کردیم. آره، و هی باید یه تدبیری میاندیشیدیم که این صداها زیاد نرن بالا. یه خونه یه جدا برای گروه گرفته بودید تمرین می‌کردید یا خونه‌های خود؟ نه، خونه‌های خودمون میرفتیم دیگه. خانواده ها هم چه همراهی باهاتون کردن دیگه؟ هم اون داستان بود، همین که خب یواش یواش بچه‌ها خونه‌های خودشونو گرفته بودن، اجاره کرده بودن. مثلا بیشتر میرفتم خونه آرش و کیارش که داداش بودن و پسرم من یه خونه‌ای داشتن برای خودشون کوچولو، ولی خب صدا هی باید کنترل می‌کردی. مثلا 2 صبح نمیتونستی تمرین کنی، میدونیم. ولی دیگه همش به این فکر کردیم که یه جایی باید داشته باشیم. تا یه موقعیتی رو پیدا کردیم چسبوندیم و از روز اولم به این فکر نکردیم که پرفکت ترین حالت ممکنه خودش بشه. یواش یواش درست میشه. حالا اینو زدیم، بعد حالا یه چیز دیگه میذاریم که بهتر شه. حالا 6 ماه دیگه اون بانده رو عوض میکنیم. 1 سال دیگه این کابلا رو درست میکنیم. هی یواش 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 یواش. یعنی از سر گذشتن و رفتن این اتفاق افتاد. مثلا آلبوم گذشتن و رفتن پیوسته، نصف آلبوم تو استودیو ضبط شد. اون چیزایی که نمیشد میرفتیم استودیو، ولی دیگه بعدها اینجوری شد که تمام و کمال تو استودیو ضبط شد به مرور زمان. آهسته آهسته ساختیدش اونجوری. آره. هم که دوست داشتی. هیچ وقت به نظر من یه ذره آدم صبر کنه همیشه اون لحظه دقیقاً اون استودیو خوشگل پرفکته به وجود نمیاد دیگه. یواش یواش سعی میکنی زور بزنی اون کارا رو بکنی. و از یه طرف ما یه صندوق داریم، صندوق بمرانی، که 1 نفر اونم. در واقع ما 6 نفر نیستیم، 7 نفریم. یعنی وقتی که تقسیم میشه، تقسیم به 7 میشه، یه قسمت میره تو صندوق. تنخواه میذارید اونجا. آره. برای هزینه‌های مدلی. هزینه‌های مدلی داریم. یکی پول قرض میخواد یه چیزی بخره، بهش قرض میده بمرانی. یکی هم لپتاپ میخواد بگیره، دوباره بمرانی میره قرض میده. مثلا من خودم میخواستم یه چیزی بخرم، هم از صندوق بمرانی برداشتم، هم همه قرض دادم. و خیلی باحاله. یعنی تو زندگی انگار که مثلا یه بیمه‌ای برای خودت را انداختی، مثلا یه کسایی هن که شبیه خانواده‌تن. اصلا خیلی جالبه دیگه. میگم نمیفهمم چی شده که اینطوری شده. خوش شانس بودی. کیورد جالبی گفتی ها. یعنی حتی گروهه یه پله جلوتر مثل خانواده میمونه. آره کاملا. بیشتر از اون چه که تو این 16 سال بخوام وقت با خانواده‌ام بگذرونم، با گروه هم وقت گذروندم و واقعا عین یه خانواده است. وقتی یکی مریض میشه همه میرن چی شده، یکی قرض داره همه میرن چی شده، یکی نمیدونم فلان، همه میان کمک میکنن. یه نکته‌ای که توی مثلا بنده غیر ایرانی تو میبینی، حتی ممکنه داخل ایران هم باشه، معمولا آدما توی گروه وقتی میان شکل میگیرن، رشد پیدا میکنن، دوست دارن فضاهای دیگه‌ای هم تجربه کنن، جاهای دیگه‌ای هم برن. حالا ممکنه پاز بذارن روی گروهشون، دیسبند هم نکنن، ولی بگم مثلا 3 سال هر کسی بره کریر سولو خودش رو پیش ببره، بعد دوباره اگر خواستیم میایم کنار هم جمع میشیم. ولی شما همزمان موازی هر کدومتون پروژه شخصی خودتون رو پیش بردید. اینم برای من خیلی جالبه که چجوری اون حمایته داشته بین خودتون داخلی شکل میگرفته. توی فقط پروژه موسیقی هم نه، توی هر پروژه‌ای، مثلا آباژور ساختن تو، نمیدونم پادکست داشتنت، اون گروهی که مانینا دارن، برنج. آره. خب یعنی میدونی آلبوم سولو سالار، آره، آلبوم کودک آرش، دقیقا هر گروه کلی کیارش خودشو خیلی عجیب غریبه. آره. به به. آره. این پروژه های متعدد کناری که کنار بمرانی هست چجوری نیامده تأثیر منفی روش بذاره؟ من فکر میکنم که ما یه ذره به این معتقدیم که پروژه های موازی به خود
توسعه فردی هر آدم کمک میکنه برای گروه. یعنی وقتی مانی میره با برنج ساز میزنه، خب اون تأثیر مثبتی که تو ساز زدنش تو برنج اتفاق میفته برمیگرده تو بمرانی. خب وقتی که داره اونور هزینه میکنه حالا دیگه نمیتونه سر بمرانی بذاره چی؟ اون تایمه چی؟ ببین فشاری روش نمیارید که آقا قرار فلان داشتیم تو گفتی مثلا تمرین برنج؟ نه دیگه این قانونو داریم که باید از خیلی قبل مثلا پروژهاتو بگی که فلان چیزه، و یه قانون دیگه این که اولویت همه چیز با بمرانیه. تو نمیتونی بمرانی رو کنسل کنی بری یه جا. تو بعد از گپ هایی که بین کارهای بمرانی داره یه ساختاری هم بین خودتون تعریف کردید که نمیتونی یا بلنشی مثلا قرار کنسرت داری پاشی بری پروژه شخصی تا انجام بدی بگی من نمیام نمیشم، چیزی نداریم. یعنی بعد اولویت همتون بمرانیه، ولی پروژه های دیگر هم تازه به همدیگه هم کمک میکنید که آره آدما تو پروژه های همدیگه هم میرن دخالت میکنن. یعنی مثلا این خیلی جالبه برای من. مثلا اگه پروژه شخصی داره آرش، مثلا کیا میره براش بیسشو میزنه، آلبوم کودکش، اون یکی براش سازنی داره میره میزنه، همه به پروژه های همدیگه هم کمک میکنن. خیلی خوبه دیگه، تاثیرش دوباره برمیگرده. مثلا من دیو دلبر اجرا داشتم، تئاتر موزیکال، و خب دارم اونجا میخونم دیگه، و خوندن تاثیر مثبت داره برای من، چون باعث میشه که تسلطم رو حنجرم بیشتر شه. خوانندگی هم هیچ وقت چیزی نیست که تو به درجه عالیت برسی و تموم شه، تو دائما میتونی پیشرفت کنی، و اونم یه پیشرفتی بوده برای من دیگه. حالا از اون ور اون اتفاقی که برام افتاده، اون تجربه‌ای که پیدا کردم، خودش خود به خود تزریق میشه تو بمرانی. یه آدم با تجربه ترم تو بمرانی دیگه، داری یه جاهای دیگه باز یه سری چیزهای دیگه‌ای که اینجا یاد نگرفتی به قول خودت یاد میگیری، یا حتی چه میدونم اون چیزایی که دلم میخواسته تو بمرانی نمیتونم الان تخلیهش کنم، یه جای دیگه تخلیه میکنم، برمیام تو بمرانی کارمو میکنم. فهمیدم. یه سر پادکست هم اینطوره دیگه. اتفاقا الان میخواستم بیام سر همین. به نظرم یه ذهنیتی نسبت به بمرانی و اتفاقات شکل گرفته. میخواستم بیام حالا ورود کنم به پروژه شخصی خودتو تا ببینم وقتی داری میگی که کمک میکنه یه تأثیری و میذاره رو بمرانی چه چیزی بوده. همین پادکستی که مثال زدی، توی پادکسته چه چیزی رو دنبال تجربه کردنش بودی که الان رفتی تجربهش کردی و داری میاریش تو بمرانی؟ اصلا چرا پادکست؟ یه ذره به این عقب‌تر، چرا اصلا پادکست؟ بهزاد موزیسین چرا پادکست؟ رختکن بازنده ها اصلا اساسا برای من یه تفریح بود. یعنی من اینطوری بودم که یه فیلمی دیده بودم چند سال پیش به اسم کلوپ بازنده ها، که اینا رابطه های ایرانی بود؟ نه ترکیه‌ای بود. اینا رابطه های عاشقانه و جنسی که داشتن و تو شکست می‌خوردن و میمدن توی رادیویی میگفتن، و همش هم میخندیدن، ولی 2 نفر بودن، اینجوری نبود که مهمون داشتن، با هم میگفتن میخندیدن. بعد فیلم رو من دیدم چقدر باحاله، کاش که مثلا یه همچین چیزی آدم میتونست داشته باشه و اینا، و به ایده مثلا رختکن بازنده ها رسیدم، ولی هی انجامش نمیدادم. هی سالا گذشت دیگه. سیاوش صفاریان پور یه ذره منو پوش کرد. یه روزی که براش تعریف کردم ایده رو، گفتش که این خیلی خوبه بیا کار کنیم، و آرش نعیمیان گفت آقا اصلا من میام بازنده تست، اگه بد شد فلان. خلاصه همه منو هول دادن که آقا این پروژه رو انجام بده. بعد طراحی کردم که مثلا یه همچین چیزی باشه، بیای با بازنده حرف بزنی، بعد با سیاوش بیاد چیز علمی بگه، بعد جهان بیاد چیز تاریخی راجع باخت بگه و فلان از این حرفا. و برا من چی بود؟ برا من این بود که دلم میخواست که یه جایی باشه که یه جای خیلی کوچولو موچولویی باشه، یه گوشه‌ای که واسه خودم یه چیزایی بگم، یه خاطره‌ای تعریف کنم، یه تخلیه خیلی شخصی بود. یعنی اصلا من به عنوان یه چیز بزرگ اصلا به رختکن بازنده فکر نکردم. یه کیف پروژه کوچولو، دلی بوده، دلی دور همین، مثلا یه سری آدم محدودی هم میشنوند، یه ذره مثلا اینطوری شد. و
اپیزود اولی که ضبط کردیم زنگ زدم به سیاوش، گفتم که سیاوش اینا ورودای شما رو و خوندن اسپانسر رو خیلی بده که من بگم، بذار مثلا یه جوری باشه که انگار یکی اعلام میکنه و اینا. سیاوش گفتش که آره بد نیست که یه نفر خیلی رسمی اینا رو اعلام کنه. گفتم ببین من یه دوستی دارم این اخیراً از کارش اخراج شده، بگیم این بیاد بخونه. گفت صداش خوبه؟ آره رسمی. دقیقاً قرار بود یکی بیاد رسمی بگه، عین بلندگوی فرودگاه و مترو اینا. بعد من زنگ زدم به مجد دوستم، گفتم که مجد بیا، تو که الان اخراج شدی اینجا پولی نداره ولی 2000 حالا بهت میدیم، بعدم نیست دیگه، تو هم که صدات باحاله، آدم راحتی هم هستی، بیا اینا رو بگو اینا. بعد مجد اومد و اینا رو گفت و بعد هی میگفت اشتباه میشد، خندمون میگرفت، دوباره میگفتیم دوباره بگو فلان بگو اینا. اولین اپیزود اینا رو گفت و رفت. اشتباه هم بود. آره گفت و رفت و من نشستم پای ادیت. من دیدم که چقدر این اشتباه ها باحاله و همه اون اشتباه هایی که به وجود اومده بود و گذاشتم تو اپیزود، با علم به این که احتمال داره اسپانسر ناراحت بشه، بگم این چه وضع تبلیغه، این چه وضع فلانه و اینا، ولی ما گذاشتیم بالا. سیاوش هم اعتماد کرد، گذاشتیم بالا. اسپانسر هم یه مقدار دلخور شد که این چیه. بعد یهو ریاکشن آدما اومد که چه کار جالبی، چقدر جالب شد، نمیدونم فلان شد اینا، و یهو تبدیل شد به مجدگانی. اسم مجدگانی رو هم سیاوش انتخاب کرد، گفت ما که اسمی که نمیتونیم همین اسمشو بذار یه چیز فامیلی طور هستیش در بیاری. آره. خب این تجربه‌ای که داری اینور انجام میدی چه تأثیری روی کارات توی بومرانی داشته؟ نمیدونم، زوده الان بگیم به نظر من چه تأثیری داشته یا نداشته. 2 سال بیشتره داری کار میکنی نه؟ 1 سال و ایناست. حالا مسئله اینجاست که شعر گفتن تأثیر نداشته؟ چرا؟ نمیذاره. یعنی چی؟ یعنی قدیم که من یه تریبونی نداشتم، یه جایی مثل رختکن بازنده ها که بیام حرفامو بزنم، در قالب ترانه و اینا می نوشتم، آهنگ میخوندم. الان یه ذره این داره جلوی منو میگیره. من یعنی برعکس فکر می‌کردم. جدی میگی؟ من نمیدونم، من حالا یه تریبونی دارم میام حرفامو میذارم دیگه، نیاز ندارم اینا با گیتار میدونی. آره یه ذره اینش برام سخت شده، ولی طبیعتاً هر چیزی چالش خودشو داره. یه چیز خیلی گنده‌ای که توی رختکن بازنده ها من یاد گرفتم و تو این 2 سال اخیر من یاد گرفتم، اونم اینه که میدونی کدوم آدما دهنتو سرویس میکنن؟ چه آدمی دهن؟ اونی که دوست داره. آوشه. اونی دهنتو سرویس میکنه که دوست داره. یعنی اونی که ازت بدش میاد هیچ کاری به کارت نداره، تو راحت زندگی تو میکنی. ولی اونی که دوست داره، چون دوست داره، دلش میخواد تو دقیقاً همون کاریو بکنی که اون دوست داره. اگه دقت بکنی توی داستان مخاطبا و اینام یه ذره مدل آهنگ، مدل پادکسته تغییر کنه از اون چیزی که همیشه بوده، اونی که دوست داره میاد میزنه سرویست میکنه. اون کسی تو رابطه شخصی سرویست میکنه که خیلی دوست داره، یه جوری پدرتو در میاره چون دوست داره، تو باید اونی باشی که اون میخواد. و این چیزا یه مدتیه که دیگه رو من تأثیر نداره. بنابراین من جدیدن نه تنها اون فوشه منو ناراحت میکنه اونقدر و نه دلمو به اون تشویق خوش میکنم اونقدر. لذت بخش هست، آره لذت بخش هست، ولی دلتو نباید بهش خوش کنی. حالا چرا؟ تو میشی کارمند اونی که دوست داره، یه کارایی میکنی که اون دوست داره. برای چی؟ برای اینکه اون یه ورژنی از تو رو دیده، تو مجبوری و دوستش داشته، تو رو مجبور میکنه که همونو هی تکرار کنی. تو کارمند اون میشی و شروع میکنی هر روز تکرار کردن چیزی که اون دوست داره و یه روزی همون میاد بهت میگه که چقدر تکراری شدی. ایرادی نداره، فوش بخور به خاطر اینکه تغییر کردی، اصلا مهم نیست.
خیلی این کار کردن. باب دیلن هم از فولک اومد رو بلوز گوجه پرت کردن رو استیج. ولی کارتو بکن دیگه. اینکه تو فکر کنی یکی وایساده به من بگه که چی کار کنم چی کار نکنم، دقیقاً میشه اون اتفاقی که تو هنر نباید بیفته. و تغییر بزرگترین لطفیه که آدم میتونه به خودش بکنه. اینو تو رختکن متوجه شدی؟ اینو تو رختکن خیلی بیشتر فهمیدم. تو بومرانی هم میدونستم که این داستانه داره به مرور اتفاق میفته. برای همین آلبوم به آلبوم استایلمون تغییر کرده. یا آلبوم جیپسیه، یا آلبوم پاپ راکه، یا آلبوم مثلا کانتری بلوز، بالکانه یا آلبوم. و اینقدر ما هی اینو تغییر دادیم که دیگه تغییر کردن تو بومرانی برامون خیلی راحت شد. حالا من اومدم یه پادکستی که اتفاقاً پر مخاطب شد از شانس و از یه جایی ترسیدم که دائم حالا دیگه مورد قضاوت قرار میگیرم. حالا چیکار کنم؟ حالا اینو نگم. این هم آدم 5 میلیون تا شنونده. حالا مثلا فلان چیکار کنم؟ میدونی اصلا دیگه اون راحتی رو نداشتم، راحتی قسمت‌های اول. یه اپیزودایی مثلا می اومد که من میدونستم که این اپیزود به دلیل چیزایی که گفتیم یا اون بازنده گفته قطعاً یه ریاکشنی میگیره و یک آدم ممکنه بیان فوش بدم بهش. و هم گفتم بذار این استکاک صورت بگیره که من دیگه وای نستم هی یه چیزی رو تکرار کنم. انگار که من باید نمیگیره اینا؟ خیلی. خب چجوری این بخشو داری؟ نمیدونم. من نمیدونم دیگه رختکنو چجوری باید مدیریت کنم. میدونی؟ نه احساسات الان اولویت منه. خود خروجیه نه. این همه بازخورد داری میگیری، تو میخوای آزادی عمل خودتو داشته باشی، میخوای کاری که دوست داری رو بری تجربه کنی، مخاطب گیر میده چرا اینجا رو اینطوری گفتی، چرا اونطوری کردی، چرا این مهمون آوردی، چرا این آوردی، این که نباخته بود، اون که نمیدونم فلان نبود. نمیدونم چی کار باید بکنم. راستش بخوای بعضی وقتا من فکر میکنم چه غلطی کردم این رختکن بازنده ها رو انداختم. دلم میخواد یه مدت استراحت کنم، اصلا دیگه نباشه که پسن بگن قسمته. خب منم مواجه میشم، منم دارم با یه چیزی مواجه میشم، این آدمایی که دارم میشنون. منم به نظرم یه قسمتایی حال نمیکنم باش، با یه قسمتایی حال میکنم، عین مخاطبا که با یه چیزی حال میکنن حال نمیکنن. و این چیزی که تو داری به من میگی زوده که بگم من چجوری اینو هندل میکنم، چجوری احساساتمو راجع به این که اینو بگم یا نگم تو رختکن، این فوشو خوردم یا نخوردم، ریختن سرم اپیزود فلان شد یا همه بلند شدن ایستاده برام دست زدن، چجوری اینا رو بتونم کنترل کنم، چجوری هندل کنم، نمیدونم. تازه است به خاطر اینکه تازه داری تجربه میکنی. تازه دارم تجربه میکنم، ازش خستم، بهش اعتیادم پیدا کردم به این پادکست. یعنی برام قوز بالا قوز شده متاسفانه. نمیدونم، دوستش دارم ولی نمیدونم چی کارش باید بکنم. خب جلوی کارتو نمیگیره این احساس دوگانه‌ای که داری؟ هم داره بهت فشار میاره، هم دوستش داری، هم داری کلی چیزای جدید یاد میگیری و تجربه میکنی. این تأثیر مستقیم توی خروجیات تو به عمرانی نمیذاره؟ ببین نه، اصلا بومرانی برام تبدیل میشه به اون خونه امنه. آره، خسته میشم، اعصابم خورد میشه، میرم خونم. بومرانی خونه است که همه چیشو میشناسی، همه چی راحته توش، دیگه 16 سال تجربه کردی. آره فلان اینا. پس فردا یکی بهم بگه چرا اینجوری خوندی چرا اونجوری نخوندی، میگم دیگه من اینطوری ام دیگه، 16 سال اینطوری ام دیگه فلان. ولی ببین رختکن اصلا عجیبه تأثیری که اپیزودا رو من دارن. مثلا بعد من خودم میرم اینا رو تدوین میکنم، 2 هفته زمان میذارم، تمام آهنگایی که توش پخش میشه رو خودم انتخاب میکنم، چون به نظرم که دیگه نمیتونه. یعنی من اونجا بودم، بعد میام دوباره از اول، چون از ضبطش از ساعت 7 شب شروع میشه تا 5 صبح. ما شام میخوریم، حرف میزنیم، ضبط میکنیم فلان اینا، یواش یواش میره جلو. و من با 5 ساعت ضبط میام خونه، اون 5 ساعت رو دوباره 2-3 بار دیگه گوش میکنم، بعد میافتم رو ادیت، بعد آهنگا رو انتخاب میکنم. خب من تو زندگی همیشه دلم می‌خواست آهنگ معرفی کنم با آدما، چه جایی بهتر از رختکن. وقتی یکی داره یه حرفی رو میزنه، من دقیقاً اون آهنگی که قراره بذارم اونجا میاد تو ذهنم. خب همه زندگیم آهنگ گوش کردم، میام میذارم و
یه جاهای سختی هم داره دیگه. مثلا من یه جمله دردناکه رو باید 17 بار بشنوم. میدونی خب تو روح و روان من تاثیر داره دیگه. یا فلان اپیزود که تموم میشه دوباره 10 بار گوش میکنم. فلان جاش اینجوری شد، اینش درست شد، اونش فلان شد. با این چک کن، با اون چک کن. با همه انرژیا اپیزود منتشر میشه و کامنت ها میاد بالا. استرس تازه شروع میشه. یعنی این همه که تو با اینا مواجه، بر همین میگم یه چیز جدیده. بعضی وقتا یه اپیزودی مثلا آدما میگن که این اپیزوده گند زدین با این اپیزودتون. یه اپیزود خیلی غمگینه، شما هم که ما عسل شدین. نمیدونم فلانه. میدونی یه اپیزوده این اصلا یه اپیزوده این که اصلا بازنده نبود که من که خیلی بیشتر باختم. معلومه هر کسی به اندازه خودش دیگه. یه دفعه یکی از همین بازنده‌های رختکن یه حرف باحالی زد. گفت اون یه اتفاقات خیلی دردناکی براش افتاده بود. گفت اتفاقات من برای من همونقدر تاثیر داره که اون بچه‌ای که بادکنک از دستش ول میشه و نگاش میکنه که داره دور میشه، بادکنکش از دست میده. برای اون همونقدر بزرگی که برای من بزرگه. ولی نمیدونم باش چی کار کنم. یعنی نمیتونم الان بیام بشینم بگم من در رختکن این رو فهمیدم که نه، من هیچی تو این رختکن نفهمیدم. من همش دارم تجربه میکنم. هم تشویق میشم، هم فوش میخورم. من دل نمیبندم به این تشویق و فوشا. بزرگترین چیزی که تو بومرانی و تو رختکن یاد گرفتم همینه. نکته عجیب اینه که کل این مسیر 20 ساله‌ای که داری تعریف میکنی، برجسته ترین نکته همین تجربه کردنه. یعنی انگار یه آدم ماجراجویی یه سری ایده تو ذهنش شکل میگیره، بذار حالا که یاد گرفتم 4 تا آکورد رو گیتار بزنم، شعرم بنویسم، بذار حالا این شعری که نوشتم و این سازی که دارم صداشو در میارم و بخونم باهاش ببینم چی میشه. اکاش مثلا یه سازدهنی، یه گیتار دیگه، یه چیز دیگه هم کنارش بود، بچه‌ها پاشید بیاید. انگار همه فرایند زندگی بهزاد عمرانی با تجربه کردن داره معنا پیدا میکنه. آره دیگه. چه تجربه نکرده ای هست که دوست داری تجربه کنی هنوز سمتش نرفتی؟ نمیدونم. من اصلا یعنی هر چی قلقلکت داده رفتی تجربه کردی؟ آره. دمت گرم. یعنی اگه خوشم بیاد میرم تجربه میکنم. دانسشو بگیرم میرم اون کارا رو میکنم. نمیترسی؟ ببین الان کمتر از قبل. چه اتفاقی افتاده کمتر شده؟ اعتماد به نفست رفته بالا؟ شاید اعتماد به نفسم بالاتر رفته. دیگه با باختن که آدم نمیترسه دیگه. حالا میبازی دیگه نمیکنه اون کارا. خیلی جدی نمیگیری کلا. آخه اصلا چیز جدی خیلی به اون شکلی وجود نداره. میدونی تو تجربه میکنی، تو زندگی میکنی که تجربه کنی دیگه. حالا اگه بخوای یه کاری دائما تکرار کنی هم عجیبه. مثلا خوندن منم تو بومرانی تغییر کرده. آلبوم با آلبوم صدام مدلش فرق داره. اصلا کیفیت خوندنت فرق کرده دیگه. حالا این قبلی ها رو اصلا نمیتونم گوش بدم. یعنی مغزم اصلا اینجوریم که واقعا تو با چه روی اینا رو میرفتی میخوندی. جدی میگم. اصلا اینکه خودت داری حرفو میزنی. آره افتضاحن واقعا. یعنی اصلا گوش میکنم میتونم که وای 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 کاش میشد اینا رو تو دوباره میرفتی میخوندی. دوباره 5 سال دیگه دوباره دارم همین چیزا رو راجع به قبلی ها میگم. ولی هیچ ایرادی نداره، مسیرت دیگه. و تجربه کردم باحال. این رختکن و بازنده هم امروز هست، ممکنه فردا نباشه، ممکنه تا ابد باشه. یعنی اگه دیل نبندی به این که مثلا وای این حتما باید فلان بشه، این باید این دستاورد اینو داشته باشه. مهمترین چیز بر من اینه که اون کاریو بکنم که اون لحظه بهم حال میده و whatever works دیگه. یه جورایی. آره. آباجورا چطوری اتفاق افتاد؟ دوره کرونا بود. بعد این فروشگاه‌های اینترنتی یه چیزی که می‌خریدی 15 روز یه ماه طول میدادن برات بیارن. بعد من آباجور می‌خواستم برای تو اتاقم و نداشتم. بعد آباجورها هم زشت بودن هم دیر می آوردن. یه چیز داغونی رو تو خونمون تبدیل کردم به آباجور. یه دوربین قدیمی بود، اینو تبدیل کردم، چراغ زدم و نمیدونم سیما رو پشتش وصل کردم و اینا، شد یه آباجور خوشگل.
بعد خب همجوری هم یه عکس گرفتم گذاشتم توی اینستاگرام و بعد کلی دوستام تعریف کردن و بعد بردم گذاشتمش توی مغازه لومو دادم به اونا. گفتم که اینو میتونین بذارین اینجا حالا که خوشگل شده به مغازه دوربینی شما هم میخوره. یعنی دوستام اونجا کار میکردن. بعد گفتم وای آره بذار اینجا خیلی باحاله. بعد این ایده تو ذهنم اومد که چیزای داغون و سشوار و تلویزیون و فلان و اینا خرابو تبدیل کنم به چراغ. باحال میشه. خلاص رفتم این ور اونورم هی نمونه‌های مختلفم نگاه کردم دیدم باحاله. اونا رو ساختم و با آستین یه گالری برگزار کردم که خیلی هم فروشم خوب بود. آدم اومدن و یواش یواش علاقه‌مند شدم به حبابای قدیمی و حبابای قدیمی رو پیدا می‌کردم با پایه‌های برنجی و اینا اسمبل می‌کردم و مثلا یه حبابی بود که مال یه لوستر خیلی گنده بود. حالا بقیه‌اش شکسته بوده طی سالها. این یه تیکه مونده بود. من اونو می‌گرفتم یه آباژور کوچولوی رومیزی درست می‌کردم باش. بعد دیگه هی کار کردم و اینا که یه پیجی هم درست کردم براشو تبدیل شد به یه سایدی که آدم آباژور درست میکنه. با جهان شروع کردم ساختن چراغ. بهزاد تو چه ویژگی تو خودت داری که وقتی یه ایده تو ذهنت شکل میگیره میری سمت تجربه کردنش؟ نمیدونم، پررو هم فکر کنم. نترسی؟ نمیدونم چی میشه که اینطوری میشه. بعد ایده‌ای هم داشتی که خراب بشه، مثلا گند بخوره، شکست بخوری؟ همینا هم نمیدونم خراب شدن یا نه. نه یعنی دیگه خروجی داره. الان داری ادامهش میدی کاری که مثلا رفتی تست کردی دیدی او مال من نیست ولش کردی. نمیدونم الان چیزی تو ذهنم نیست. چون خیلی جالبه. مثلا بازیگری و تئاتر و صدا پیشگی برای خانم برومند و اینا هم خیلی ترسناک بود برام. ولی تو اون سریاله که مال ویودی بود کار کردید با؟ آره یه سریالی بود شهرک کلو دمنه. آره. که جالبیش این بود که خانم برومند به من زنگ زد گفتش که بهزاد ببین من یه سریال دارم میسازم، این سریاله ببین چیزه یه شخصیتی داره، این شخصیت چیز دیگه، شخصیتش ببین چیزه، ببین حالا بخوام دقیق بگم چیه بی‌ادبیه ولی مثل توه. میای صدای اینو بگی گفتم آره چرا که نه میگم دیگه رفتم اونجا و شخصیت تو مگه چیزه؟ من نمیدونم یه شیری بود که گیتار میزد و خیلی بیخیال بود و هیچی مثلا به یه برش نبود و اینا. تو خیلی بیخیال نیستی؟ نه نیستم ولی فکر میکنم از بیرون یه ذره بیخیال به نظر میام ولی واقعا نیستم. برخورد دادم باهات داشته باشم متوجه میشم بیخیال نیستی. احتمالاً بیخیال نیستم ولی دیگه حالا خیلی سخت نمیگیری. منم خیلی سخت نمیگیرم ولی بیخیال نیستم. تو هم بیخیال نیستی. نه ولی مثل اینکه خب مثل اینکه مدل حرف زدنم یه آدم خیلی بیخیاله مثلا چیز دیگه احتمالاً اون سایدش بوده. البته خب جوون که بودم همیشه دوستان میگفتن که تو خیلی بیخیالی، به این فکر نمی‌کنی که قراره چی بشه. یا همین الان همیشه بهم میگن که پلن اقتصادی کلا نداری که مثلا پول جمع کنی فلان کارو بکنی، نمیدونم زمین بخری فلان کارو بکنی. همه پولامو اسباب بازی و اینا میخرم تموم میشه میره دیگه. یعنی یه کاری میکنم. اسباب بازی اینا؟ اسباب بازی واقعا چیزای با مزه که دوست دارم این میخرم و بعد پولم تموم میشه. بعد با اون چیزایی که میخری چی کار میکنی؟ هیچ کاری دیگه، همینجوری میمونن متاسفانه. این کمک نمیکنه. آره مثلا به جای اینکه برم یه گیتار خوب بخرم چرت و پرت میخرم با اون پوله به جای گیتار خوب. بعد میرم رو استیج گیتارم نویز داره. همه میگن که 100 بار بهت گفتیم یه گیتار بخر. آره اینجا باید صندوق رو بغل کنی. آره برم سراغ صندوق. آره صندوقم تا یه جایی آخه پول داره دیگه. چون صندوق بمرانی جالبیش اینه که پول از توش ورداری تموم میشه، خالی میشه، بعد پولو میذاره اون کسی که برداشته بود دوباره برمیگردونه یکی دیگه ورش میداره، یه کاری میکنه بعد دوباره برمیگردونه. واقعا کارکرد صندوق داره. آره
آره این مدل کاملا نیستش اینطوریه. که مال منه دیگه. ولی راجع به چراغا که گفتی یه ساید کاملا دوباره دلیه. خوشم میومد یه چیزی میسازم آخرش میزنم به برق روشن میشه، کیف میکردم، همین کافی بود واسم. بعد دیگه تصمیم گرفتم شو بذارم. خب حالا شو هم میذاری 4 نفر میان میگن چقدر بده دیگه، اتفاق بدی نمیفته. میدونی ما همش دنبال اینیم که همه ازمون تعریف کنن. خب این اتفاق هیچ وقت به وجود نمیاد. ما همش دنبال اینیم که بگیم من آدم خوبی هستم. تو رو خدا بدونین که من خیلی خوبم. ببینین من چقدر خوبم، ببین من اینجوریم، آی فلانی تو از من بدت میاد، نه بیا بذار من به تو ثابت کنم که من آدم خوبیم. ما هیچ وقت نمیتونیم این کارو بکنیم که. بالاخره یه سریا از ما بدشون میاد، یه سریا هم ازمون خوششون میاد. یعنی دست ما نیست. حالا هی تو بیای دائما بخوای خودتو هی ثابت کنی که ببینین من خوبم ها، ببین من مثلا اینطوری ام، اصلا این اتفاق هیچ وقت نمیافته. و هی باید نقش یه آدم خوبو بازی کنی. بالاخره منم یه اخلاقایی دارم که خیلی افتضاحه، یه اخلاقایی هم دارم که خوبه. حالا این دوتا با همه دیگه، کاریش نمیتونم بکنم. بنابراین این بر همینه که آدما میخوره تو ذوقشون. یکیو میان بوتش میکنن، طرف هر چی میگه هر فلان این وای فوق العاده است این فلان اینا، چند روز بعد که میبینن یه اخلاقی داره مثل بقیه، ممکنه اینم از کوره در بره، ممکنه اینم یه کار مثلا تجربه شکست خورده ای انجام بده فلان انجام بده، خودشون بوتر رو میشکنن، با خاک یکسانش میکنن. یعنی بهترین کار اینه که آدم بدونه که فلانی حالا یه سایدی داره که خیلی باحاله ولی قرار نیست بوت زندگی من بشه. چیزی که باعث میشه آدمو تو ذوقشون بخوره همینه که سریع یه قهرمان درست میکنن، سریع مثلا دنبال اینن که یکی باشه که بهش بگن که تو فوق العاده‌ای. ولی حالا بله تو خیلی خوبی تو اون سایدت، تو 1000 تا چیز دیگه ممکنه افتضاح باشه. وقتی آدم اینو قبول کنه دیگه روی کردش راجع به زندگی، راجع به آدما، آرتیستا یا هر کسی دیگه‌ای خیلی فرق میکنه. یه مشکل بزرگی که داریم اینه که یه دفعه ماکان این حرفو زد، خیلی هم میزنم حرف درست باحالیه. ببین ما به آرتیستامون اجازه اشتباه کردن نمیدیم، بنابراین آرتیستامون هم به خودشون اجازه اشتباه کردن نمیدن. برای همین میشه که همه چی تکرار میشه. طرف اینقدر تکرار میکنه که آخر اون کسایی که بهش اجازه اشتباه کردن ندادن بهش میگن تو چقدر تکراری. این حرفت من یاد صحبتم با رامین صدیقی انداخت. با هم که داشتیم توی کوزی کورنر صحبت میکردیم یه نکته جالبی رو بهش اشاره کرد که خود منم حواسم بهش جمع نبود. میگفت آرتیستای غیر ایرانی در سال ممکنه مثلا 100 تا اجرای زنده بره، ولی آرتیست ایرانی داره 5 بار 10 بار میره. اون اگه 2 بار اشتباه کنه 2% خطا داشته، اشتباه داشته، سنگین نیست. تاوانی هم که بابتش پرداخت میکنه باز چیز سنگینی نیست. ولی اون موزیسین ایرانی، اون آرتیست 20% فضا و کاری که داره انجام میده با خطا و مشکل مواجه میشه. 2% کجا 20% کجا؟ این فشاره هم از سمت مخاطب داره به اون هنرمند وارد میشه، هم از سمت خودش روی دوش خودش داره سنگینی میکنه. دقیقاً. و الان که داشتی تو هم اینو میگفتی یادآوریش واقعا نکته جالبیه. آره کسی اجازه نمیده تو اشتباه کنی، خیلی بده. بنابراین محتاط میشی و سعی میکنی کارهای کم ریسک کنی که من این کارو نکنم اون کارو نکنم. آدما فراموش میکنن که گنده ترین اختراعها یا باحال ترین دستاوردها به خاطر یه اشتباه به وجود اومده. یعنی یه چیزی اشتباه شده، یه چیز گنده، یه امتحانی، یه آزمون خطایی باعث شده یه چیزی به وجود بیاد و این فرصت رو هی میگیریم. وقتی از یه آهنگ خوشمون میاد اینجوریم که باید همه آهنگات اونجوری باشه چون ما از اون خوشمون اومده، باید همه اپیزودهای رختکن بازنده ها اون شکلی باشه چون ما اون شکلی خوشمون اومده، باید آقای کارگردان تمام فیلم هایی که میسازی اونجوری باشه که ما دیدیم قبلا خوشمون اومده. میدونی اینقدر اینا ما حمله میکنیم و جلوی اشتباه کردن و تجربه کردن آدم ها رو میگیریم که هی همه چی تکرار میشه.
تو تک تک پروژه هایی که انجام دادی و داری میدی، هسته اصلی که اون کار رو داری انجام میدی کیه؟ چیه؟ برای دل کی داری آباژورا رو میسازی؟ برای دل کی داری توی بمرانی کار میکنی؟ ببین من یه روز یه آهنگی زده بودم با گیتار و اینا، برای همین بمرانی ساخته بودم. بعد خونه یکی از دوستان بودم، بهش گفتم که ببین یه آهنگی ساختم و گوش کن و اینا. گفتش که بهزاد می‌دونی تو هر کاری میکنی واسه دختراست. گفتم آقا این چه حرفی میزنی؟ من رفتم آهنگ زدم، کار هنریه، یعنی چی برای دختر؟ بگم نه ناراحت نشو، همه. گفتم یعنی چی همه؟ گفتش که ببین حتی اینشتین، حتی اون فرمولا، اینا همه برای دختراست. گفتم آخه یعنی چی؟ حرف مزخرفی میزنی؟ گفت تو دقت کن، اون پرندهه که میره میخواد جفتگیری کنه، میره بالاشو جلو اون پرنده باز میکنه، صدا در میره، گردنشو باد میکنه، فلان میکنه اینا. حالا ما یه چند تا کار بیشتر بلدیم، مثلا بلدیم گیتار بزنیم، بلدیم بخونیم، بلدیم فرمول بلدیم حل کنیم و از اینجور کارا. ولی مسئله اینجاست که من رو ببینین، من وجود دارم. برای خودت میکنی. اگر یه آدم بیاد بگه که من دارم به خاطر دل خودم این کار رو انجام میدم، من قدیما اینجوری بودم، خودم میگفتم من هر کاری میکنم برای دلمه، ولی واقعا ببین رو در واسیب آدم با خودش نداره، اینطوری نیست. من میخوام بگم عزیزان منو ببینید، من دارم این کارو میکنم، من نگاه کنین، نمیدونم برام دست بزنید، تشویقم کنید، اصلا بهم فوش بدین، ولی منو ببینید، من وجود دارم، من این کارو میکنم، نگاه کنین من اینو ساختم، ببینید من اونو خوندم. آدم نیاز داره تشویق شه، آدم نیاز داره که دیده شه. یعنی کسی که دیده نشه نمیدونم چه شوقی برای زندگی میتونه داشته باشه. حتی کسی که زندگی کارمندی داره، توی خانواده‌اش، توی محل کارش میخواد دیده بشه. ما چرا برای هم خاطره باحال تعریف میکنیم، میخندیم توی جمعی؟ برای اینکه جمع ما رو ببینه که من هستم، من این کار رو میتونم بکنم، من این خاطره خنده‌دار رو میتونم تعریف کنم. و همش برمیگرده به دیده شدن. ما عاشق دیده شدن. من یه دوستی دارم، یه جمله خیلی جالبی میگفت، چسبیده تو ذهن من. آدما با دیده شدن احساس کسی بودن بهشون دست میده. تو اگر فرصت دیده شدن پیدا نکنی، فکر میکنی کسی نیستی، فکر میکنی وجود نداری. تو میخوای دیده بشی، بقیه هم میبیننت. بقیه دوست دارن اونجوری که دوست دارن تو رو ببینن، ولی تو دوست داری اونجور که دوست داری خودت رو بهشون نشون بدی. اینو چطوری به تعادل باید برسونی؟ باید خوش شانس باشی. دوباره برمیگردیم به این موضوع که باید سکت یه جایی ببره. نمیدونم اونجا کجاست، ولی ببین تو هر کاری بکنی میبیننت. مطمئنی؟ آره. تو که دیده شدی هر کاری کنی باز میبیننه. آره ببین تو اگه من دیده شدنه اصلا مهم نیست، این که مثلا اون واقعا اونجوری که تو دلت میخواد دیده بشی یه چیز دیگه است. ببین تا الان من یه پیجیو میبینم، یه آقای آمریکایی هم از فکر کنم، این میره جاهای عمومی خودش فیلم میگیره میگوزه، بقیه تعجب میکنن و اینا، اینقدر فالوور داره. جدی میگم، این فقط جاهای مختلف کنار یه آدم‌ها میسته میگوزه، بقیه اینجوری برمیگردن نگاه میکنن. این اینقدر دیده شده، این اصلا صفحش کلی هم فالوور داره و اینا. و من به نظرم تو هر کاری بکنی بالاخره دیده میشی. حالا این که تو به عنوان آدم گوزوه آره دیگه، یعنی دیگه از این کار دیگه راحت تر مگه ممکنه که مثلا تو بخوای برای دیده شده. من به نظر من پس حالا که تو هر کاری بکنی بالاخره یکی تو رو میبینه، حالا اون کاری بکنی که حال میکنی دوست داری دیگه. حالا اون کاری که حال میکنی باعث میشه که ببیننت بهت فوش بدن یا نه ببیننت تشویقت کنن، یا هم فوش بدن هم تشویق کنن، این تو همش یکیه دیگه. شاید اون آدمی که میره دوربینو میگیره میگوزه که مثلا ویو بخوره،
شاید کاریه که دوست داره، من نمیتونم راجبش قضاوت توش کنم. توش مهارت داره همونم خیلی راحت. آره مثلا کار سختیه و چه میدونم خوش صدا باشه بالاخره. آره لازمش داری. آخه جالبش اینه که حالا شما اون سفر دنبال میکنم، من دنبال میکنم میبینم واقعا که صداها با هم فرق داره. و زیرش هم می‌نویسه آخه زیرش هم می‌نویسه امروز چیا خوردم و اینا. خیلی جالبه صدا تغییر میکنه. آره خلاصه یه چیزیه دیگه بر دیده شدم. ولی میخوام اینو بگم حتی ریاکشن نشون دادن به یک چیزی و کامنت گذاشتن برای یک چیزی، یک کسی که یه چیزو تولید کرده که دیده شه، اون کامنتی که براش گذاشته میشه هم واسه دیده شدنه. آفرین. یعنی یه دفعه تو کامنت گذاشتن خودش هم یه جور تولید محتواه، یه تولیدی. آره مثلا یه دفعه چیز میگفتش که پوریا عالمی تو رختکن بازنده یه چیزی گفت خیلی جالب بود بر من. گفتش که ببین ما یه اتفاقی میفته، ترند میشه و ما با سرعت تمام تو اون ترند شرکت میکنیم برای اینکه یه وقت من عقب نمونم، یه وقت من کمتر دیده نشم. ببین مثلا توی حرفی که میزد میگفت فلان پرنده داره منقرض میشه، سریع من یه پست و استوری میذارم بدونین که خیلی بدونم اون پرنده چیه، فقط چون چندین تا دیدم میذارم میگم که فلان پرنده منقرض شد، من خیلی ناراحتم، منو ببینین چقدر ناراحتم. یا مثلا فلان جنگل آتیش گرفته فلانه، منو ببینین فلان جنگل آتیش گرفته، من خیلی ناراحتم، منو ببینین من ناراحتم. اینکه اون جنگل آتیش گرفته مهم نیست، اینکه من چقدر ناراحتم مهمه. منو ببینین من خیلی ناراحتم. و اگه برگردیم به عقب که ما چقدر رفتیم راجع به اون مطالعه کردیم که اون جنگل چی شده که فلان شده اینا، رسما خیلی وقتا بعضیام اینطوری نیستن و من نمیخوام آدما رو محکوم کنم، ولی بعضیام روی اینکه سریع من بمونم توی این ترند، بمونم توی این اتفاق جمعی، بمونم، میان روی این وای میسن. هیچ ایرادی هم نداره. من از یه جایی تصمیم گرفتم راجع به چیزی که نمیدونم چیه مثلا نظری ندم، چون نیازی ندارم واقعا که بخوام تو اون قسمت حالا دیده بشم. من هم راستی به این موضوع مثلا منم تو باغم، منم تو بازیم، یه ذره وقتی میره به این سمت من دوست ندارم. وقتی آگاهانه است تو میری به سمت یه چیزی، اعتراضی میکنی به یک داستانی، اون برای من دلچسب تره راستش. یعنی باید دغدغت باشه، حرفت واقعی باشه، روی اون هیجانی که اون موجه داره برای تو ایجاد میکنه. حالا اینو چرا گفتم که اون هیجان و اون موجه هم دوباره برمیگرده به یه کاری انجام دادن برای دیده شدن. گیتار زدن برای دیده شدن، پادکست ساختن برای دیده شدن و همه زندگیمون برای دیده شدنه. خیلی وقتا لئونارد کوهن یه حرف باحالی میزنه، میگه که حتی پدر و مادرها بچه هاشونو مثل مدال میزنن به سینه‌شون. یعنی بچه منو ببینین و در نهایت منو ببینین، مال منه. نگاه کنه او دیدین چه چیزی شده، چه مثلا امتحانشو 20 شده، او دیدین چقدر خوش تیپه، بچه منه. اونم دوباره برمیگرده به همین داستان. بالا تا پایینشو نگاه کنی تشنه دیده شدنیم هممون. نمیشه با این مخالفت کرد که نه من نمیخوام دیده شم. تو برای پیش بردن هر هدفی که داری باید دیده بشی. پول بخوای در بیاری باید یه کاری کنی که دیده بشی. توی اون شرکته، توی اون نمیدونم تئاتر، توی اون فیلمه، توی اون نمیدونم کافهه، باید دیده بشی. دیده شه که بیان سمتت. اگه یه هدف اقتصادی داری، یه هدف سیاسی داری، یه هدف اجتماعی داری، باید دیده شی. حرکتی که میکنه دیده شه که بتونی بری به سمت اون هدف. پس نهایتاً همه زندگی ما بر اساس تلاشمون برای دیده شدنه و ایرادی هم نداره. یعنی نباید وقتی که ما تونستیم آشتی کنیم با این، یکی به همون اینو گفت ما بهمون دیگه بر نخورد، میتونیم راحت تر زندگیمونو بکنیم. تو بهزاد عمرانی که الان دیده شدی، با واسطه دیده شدن و پذیرفته شدن زیر ذره بینی، قصه برای تفاوتی نداره؟
چرا دیگه؟ اگه بگم نه که دروغه. یعنی ترس تو ایجاد میکنه؟ خیلی. چه ترسی؟ همین دیگه، مراقبی که یه چیزی نگم که بریزن سرم. آها از اون بابا، از اون ترسا؟ نه من تو ذهنم یه جور دیگه ای بود که دو تا 4 تا کنم، مثلا الان میخوام حرفه رو بزنم، نمیدونم این مدلی نباشه، اون شکلی نباشه، آره فلان کارو عمدن برم انجام بدم یا عمدن برم انجام ندم. دقیقا. یعنی تو خودت شدی قاضی خودت. آره. حالا تازه داریم در مورد بهزادی که دنبال تجربه کردن هر چیزی که قلقلکش داره میده رو میره تجربه میکنه. من خیلی ترسوام. من از همه چی میترسم. من از ارتفاع میترسم، از سرفه‌های مامانم میترسم، از مرگ میترسم، از جک و جونور میترسم، از همه چی میترسم و عاشق ترسمم. یعنی چی؟ ترسیدن باعث میشه که من یه کاری بکنم. از دیده نشدن میترسم. اصلا ترسه باعث میشه که تو بتونی یه ذره یه کارایی تو درست انجام بدی. بعضی وقتا دیدی بعضیا میگن برو تو دل ترسات، خودتو رها کن. اتفاقا بیشترین گند و همیشه اون دوستاییم یه جایی زدن که خودشون رو رها کردن یا نترسیدن از این. ترس خیلی چیز درستیه به نظر من که اینقدر میگه ازش فرار کن، نمیدونم، اصلا اینطوری نیست. تو کاملا باید با ترست مواجه بشی و اتفاقا ترسه که باعث میشه که ما یه کاری انجام بدیم تو زندگیمون. نهایتا اون ترسی که داریم از گرسنگی، از فقر، از دیده نشدن، از 1000 تا چیز دیگه که باعث میشه ما یه کاری بکنیم. اصلا جنگا سر ترس به وجود میاد. یعنی اینقدر زودتر برم حمله کنه اونا به من حمله نکنه. میترسن از هم دیگه و جامعه انسانم کلا یه چیز خشنیه دیگه. و من فکر میکنم که خیلی چیز خوبیه ترسیدن. منم خیلی عاشق ترسیدنم. با همین ترسم که 2 تا 4 تا میکنم که کارو بکنم، اون کارو نکنم، کارو بکنم، اون کارو بکنم، نهایتا تصمیممو میگیرم و کارامو انجام میدم. حالا این ترس ممکنه یه جایی بیشتر باشه، ترس یه جایی کمتر باشه. هر چی باشه من قبولش میکنم. تو آگاهانه ترسی هم میری انتخاب کنی که خیلی ترسناک باشه تا ببینی خودت تو مواجهه با اون ترس چی کار میکنی؟ مثلا داری میگی من از ارتفاع میترسم، عمدن بری بانجی جامپینگ؟ نه. چرا؟ نیاز ندارم مثلا به این مثالی که زدی. حالا ارتفاع نه یه درس دیگه چون الان تو توی نگاه کردی ترس رو تو چشاتت دیدم اگه تصور کردی خود نیازی ندارم. به بعضی چیزا نیاز ندارم، ولی بعضی چیزا یه ترسیه که برات خیلی لذت بخش میتونه باشه. یعنی اینطوری که خب استیج هم ترسناکه دیگه، خوانندگی برای چند نفرم ترسناکه، حرف زدن برای آدما ترسناکه. همین برنامه الان واسه من ترسناکه اصلا. بعد میخواد بیاد بیرون کوزی کورنر. آره چقدر باید حال جواب کیا رو بدیم، جواب کیا رو ندیم، حالا بگن چرا اینو گفتی، چرا اونو نگفتی. میدونی همش من میترسم از همه چی، از همه اینا. و این نهایتا وقتی میاد میکنی خیلی جالبه. آره دیگه یعنی نمیذاری ترس منفعلت کنه. آره پررو هم دیگه. از فقط پررویه فکر کنم سخته برام کلن اصلا اینکه بخوام یه گوشه بشینم. تو نگفتن چجوریه؟ نه راحت میگی؟ قدیما کمتر، الان راحت تر. به خودت چی؟ خیلی کم. من اساسا هی خودم میبازم. یه کارایی که فکر میکنم باید نکنم میکنم. نمیتونم زیاد به خودم نه بگم راستشو بخوای. خیلی وقتا خودم شکست میخورم. خیلی نمیتونم به خودم نه بگم راستشو بخوای. آره. خیلی جا اگه میگفتم خیلی خوب میشد ولی خب چیکار کنم نمیتونم. یهو شروع میکنم چرت و پرت گفتن یه جایی توی یک جمعی. آدم‌ها یه جوریه، حالا مثلا خیلیات شاید جدی نمیگیرن یا مثلا میگن دیگه این بهزاده دیگه همیشه این حرفا میزنه. به نظر من خیلی باحاله که این اتفاق میفته، چون میدونی خل بودن یه
محبتیه که همه دارن، چون به هر حال همه ما به یه اندازه خولیم دیگه. تو هم خودت به اندازه خودت اندازه خولیم هم زیاده. و همه کسایی که دارن کوزی کورنر رو میبینن در حد خودشون یه خول بودنی دارن دیگه. و خول بودنه باعث میشه که آدم راحت تر کارشو بکنه، چون یه جایی یه حرفی میزنی میگم بابا بلش کن، خله دیگه، از این چیزا میگه. ولی اگه تو رو یه آدمی که خیلی منطقی و ایناست در نظر بگیرن، وقتی اون حرفا رو بزنی میان پدرشو در میارن میگن آره، ولی اونجا میگن خله دیگه. برای همین خل بودنه آدم باید ازش استفاده کنه، کارشو انجام بده. به نظر من صحبت اولیه که داشتی گفتی من دوست داشتم دیده بشم تو کودکی، چون دوست داشتم یک آدم خاصی منو ببینه، متوجه حضور من باشه. رفتم موزیکو شروع کردم، گیتار زدن و ساز زدن رو شروع کردم. الان اینجا هم در مورد این صحبت کردی که کلن همه آدم ها دوست دارن دیده بشن، شنیده بشن، پذیرفته بشن. جنس تفاوت اون چیزی که توی بچگی داشتی تجربه میکردی با امروز چیه؟ اون دیده شدنی که میل درونی بوده با این دیده شدنی که تبدیل به یه کار شده، شغل شده، مهارت شده. نه خیلی فرقی نداره به نظر من. هم بیشتر میشه. آب دریا شوره. هرچی میخوری تشنه تر میشی. سالن بزرگتر، کنسرت بزرگتر، پول بیشتر. تعریف موفقیت برات؟ آخه موفقیت که واقعا جمله بدترین کلمه دنیا. نمیفهمم موفقیت واقعا اصلا چی جوریه. اینقدر من از این موفقیت کلمش بیزارم که باورت نمیشه، چون واقعا یه چیز نسبیه. هیچ وقت نمیشه گفت فلانی موفق است، فلانی موفق نیست یا همچین چیزی. ولی بعضی وقتا یه آدمایی میان یه حرفایی میزنن خوشگله ها، ولی فقط خوشگله. میدونی خیلی عمیقم راجع به چیزا صحبت میکنن و اینا. من واقعا متنفرم از هر حرف عمیقی. من عاشق چیزای سطحی ام، همون چیزی که هست و اینا. اصلا عمیق بودنه و مثلا تو بگی که من این کار رو انجام دادم برای اینکه رویکرد جامعه در مثلا فلان بشود و اینجوری بشود و اینا، نمایشی و شعاریه. خیلی از این چیزا بدم میاد. برای همین وقتی که یکی بهم میگه که تو این کار کردی که معروف شی یا این کار کردی که آدما ببینن تو اینا، من تسلیمم. معلومه. برای یه دفعه یکی گفتش که رختکن بازنده خیلی خوبه، یا توی پادکستی درست کردی که یه ذره شبیه مثلا روانشناسیه و آدما میان باختاشونو میگن، آدما میان باختای خودشونو بهش فکر میکنن و گوش میکنن، براشون راحت تر میشه و تو داری با این پادکستت کمک میکنی. و من هیچ وقت به این فکر نکرده بودم. من فقط میخواستم آدم بیاد حرفاشو بزنه و اکثر بازنده‌هایی هم که اومدن راجع به خیلی چیزای سطحی شاید حرف زدن، بعضیشون هم نه خیلی چیزای عمیقی، و بعضیشون راجع به اتفاقای سنگینی که افتاده. چون حرف زدن باعث میشه از آدم خارج بشه اون بار سنگینش. من خودم یه خاطرهایی تو رختکن تعریف کردم که اصلا هیچ خواننده‌ای فکر نمی‌کنم بیاد اینا رو تعریف کنه که مثلا معروف باشه و اینا. ولی خب برای من کار کرد. من دوست داشتم اینکه یکی بیاد بشینه بی پرده حرف بزنه، کیفی داد. من هر سوالی تو از من بپرسی در این رابطه، من هیچ جوابی بجز این که حال میداد یا کیف میداد بهم براش ندارم که بخوام راجع به یه معنی دنبال یه معنی خاصی بگردم، یه چیز به خصوصی باشه. نه اصلا واقعا اونطوری نیست. زندگی رو چجوری میبینی؟ من واقعا نمیدونم زندگی رو چجوری میبینم. این ساده ترین جوابی بودش که از یه نفر در مورد همچین موضوعی. نه چون ببین آدما وقتی جواب میدن ظاهرشون معلومه. یه جوری جواب دادی قشنگ احساس کردم واقعا میگی من نمیدونم آقا من فقط تلاشم دارم میکنم کیفمو ببرم. واقعا نمیدونم اصلا چجوری باید تعریف کنم زندگی رو، یا اینکه من چجوری میبینم زندگی رو. نمیفهمم داره چه اتفاقی میفته. هستم. آفرین. بریم سمت جمع‌بندی. بریم. در مورد این با هم گپ زدیم که چه المان‌هایی وجود داشته که کمک کرده بومرانی بعد 16 سال هنوز وجود داشته باشه، هنوز یک نوآوریایی، یک نوبودن‌هایی رو
هم خودش هم مخاطبش بتونه باهاش تجربه کنه. در مورد پروژه‌های مختلف دیگه‌ای که خودت و بقیه اعضای گروه دارن تجربه میکنن انجام میدن صحبت کردیم. در مورد تأثیری که روی بمرانی گذاشته، در مورد ویژگی‌های شخصیتی خودت، چی میشه که راحت میتونی به پروژه ها، به ایده هایی که توی ذهنت شکل میگیره آره یا نه بگی و بری سمت تجربه کردنشون گپ زدیم با هم. در مورد تأثیری که تو به عنوان تولید کننده یک محتوا بر روی مخاطب میتونی بذاری و تأثیری که مخاطب میتونه روی تو داشته باشه توی مسیر تو صحبت کردیم. چه چیز دیگه ای به نظرت میرسه که دوست داشته باشی در موردش صحبت کنیم، گپ بزنیم، بهش اشاره کنی؟ توقعمون رو از همدیگه بیاریم برسونیم به 0، نزدیک 0 حداقل. از دوستامون، از آرتیست مورد علاقمون و حواسمون به این باشه که بیشترین توقع رو باید از خودمون داشته باشیم. یعنی دائما ما از بقیه توقع داریم الا خودمون. من فکر میکنم که به جای این که آدم شروع کنه به غر زدن به خانواده‌اش یا به همکاراش، به دوستاش، به جامعهش و به هر چیز دیگه‌ای، یه ذره اول به خودش غر بزنه، یه ذره توقعش رو از خودش بالا ببره، توقعش از اونا کمتر کنه. چون ما آدمای تنهایی هستیم. احساس تنهایی به مراتب بدتر از تنها بودنه. ما باید درک کنیم که ما آدمای تنهایی هستیم. هر کی هم که سر راه ما قرار میگیره که بخواد بهمون کمک کنه یا با ما همکاری کنه به خاطر منافع خودشه. حتی کسی که ما رو دوست داره به خاطر منافع خودش دوست داره. کسی که ما رو عاشقمون میشه برای منافع خودشه. و ما هم همینطوریم، مثل بقیه ایم، دنبال منافع خودمون هستیم. وقتی اینو بفهمیم به نظر من یه آشتی میکنیم با اطرافیانمون، با جامعهمون و درک میکنیم که عزیز من احتمالاً قهرمانی در کار نیست و خودتی و خودت. حالا دیگه ببین چی کار میتونی بکنی برای خودت. بقیه رو ولشون کن. هیچ توقعی نداشته باش از بقیه. هیچ کس هیچ کاری برات نمیکنه. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ توی چه موقعیتی خلاق ترین حالت ممکنه خودتو تجربه میکنی؟ آره ولی نمیتونم بگم. کوزی کورنر من توالت آقا. خب اینو که چند نفر تا حالا داشتیم اوکیه، راحت میتونیم بذاریم. نه اینو مجبور شدم بگم دیگه، اون اصلی رو نمیتونم بگم. ولی توالت یا حموم به نظر من کوزی کورنر هر آدمیه دیگه. رو راست در این حالتش آدم تو توالت داره به نظر من. برای همین من تو توالت عمالا کسی که شنیدن از من تقلید ممکنه بکنن، ولی من تو توالت خونم یه صندوق انتقادات پیشنهادات گذاشتم با یه خودکار که آدما هر چیزی بخوان بنویسن و بندازن، چون تنهان و خیلی موقعیت پرایوسیشون هم حفظ میشه. آره ولی نمیدونم توالت الان به ذهنم رسید، ممکنه از اینجا برم بیرون بگم اونو چرا نگفتم. چه جمله باحالیت تو اون صندوق در اومده؟ همه چی، اعتراف عاشقانه، فوش، نمیدونم نقاشی و مسخره بازی. چی؟ یکی گفته توالت تو اینطوری بشوری بهتره، اونجاش تمیزتر میشه. آره چیزای مختلف. خیلی بانمک بود. ولی بعد از در گوشم بگو کوزی کورنر آره. ولی کوزی کورنرم، ولی واقعا اگه بخوام بگم کوزی کورنر من کجاست، خونمه. آره. چه ویژگی داره خونه؟ نمیدونم. من اصلا تو خونه چجوری؟ راحتی؟ خونه دوست دارم دیگه. آره. راحتی؟ آره من لحظه که پامو از خونه میذارم بیرون حوصله‌ام سر میره. تو خونم اصلا که اینقدر خوش میگذره. زیاد میرم بیرون این برام، منم زیادم کلی هم دوست و رفیق دارم، هزار جا میرم، کلی مهمونی میرم، سفر میرم با بمرانی، کلی تور میریم اینا، ولی خونم بهترین جاییه که من تو زندگیم دارم. تو خونه چی کارا میکنی مگه؟ آشپزی میکنی؟ نه. کار دستی انجام میدی؟ اصلا خیلی وقتا هیچ کاری نمیکنم.
ولی همین که تو خونه ای. آره حال میده بهم. آره تو خونم نشستم دیگه. خونه چی داره؟ بعد 1000 تا چیزم دارم دیگه، یعنی اسباب بازی و اینا دارم. سرگرم میکنی؟ آره یه کاری میکنم، نقاشی میکشم یا مثلا سازم دارم، کتابم دارم، مثلا زندگی میچرخه تو خونم خیلی خوب. آره کوزی کورنرم در واقع اونجاست، با خودم رو راستم، خودم سانسور نمیکنم، نگران این نیستم که این حرفو زدم اون ناراحت شد، چون دهنم چاک و بست نداره دائم چیزم. بعد با خودم صحبت میکنم، به خودم فوش میدم، از خودم تعریف میکنم. خونه برای من بهترین جا، راحت ترین جاست که میتونم هر چی دلم میخواد بگم. کوزی کورنر بومرانی کجاست؟ فکر کنم همون بومرانی کده اسم استادیومونه. آره یه دوره هم که جمع میشید ایده ها شروع میکنه اومدن، یا مثلا تو خونت یه ایده ای و به ذهنت رسیده، توسعهش دادی، بزرگش کردی، حالا میاری میذاری وسط. میدونی بزرگترین اتفاقی که تو بومرانی میفته بازی کردنه. یه موقعی ما تمرین داریم ولی یه فوتبال دستی داشتیم قدیما، حالا والیبال نشسته بازی میکردیم و اینا. بعد الان اونجا یه فوتبال دستی گذاشتیم و اینا، بعضی وقتا میریم تمرین کنیم نمی‌کنیم، فقط فوتبال دستی بازی میکنیم. یعنی اصل داستانه، با بازی گوشیه، اصل داستانه تو اون بازیه در واقع شکل میگیره. بعد دیگه میگیم خب حالا بریم یه سازی هم بزنیم و آره بازی اصلا خیلی حال میده. یه دفعه ما رفته بودیم یه کشوری یا یه شهری تو اروپا اینا اجرا داشتیم، یکی اومد گفتش که خب کجا میخواین برین و مثلا چی رو ببینین، مثلا فلان بار هست، فلان دیسکو هست، فلان هست. بعد بچه‌ها گفتن که ما میخوایم بولینگ بازی کنیم، ما یه لیگ داریم میخوایم همدیگر رو ببریم بولینگ. بعد یار باورش نمیشد باشه رفته یه کشور دیگه. میگفت بچه‌ها، گفتم آره ما میخوایم بولینگ بازی کنیم، اگه بشه پینگ پونگ یه جایی باشه بریم بازی کنیم، دائما فوتبال دستی اگه داشته باشه خیلی عالی میشه. یعنی دائما همش تو بازی مسابقه دادن با هم دیگه خیلی حال میده دیگه. و فکر میکنم این بازیه کوزی کورنر بومرانیه، یعنی همه در حال بازی کردنن یه جورایی. بعد فکر میکنم متصل میشه به اون ساز زدن و اینا، بدون اون بازی کردنه یه جنس یه دیگه جورایی انگار که اصلا داستان یه چیز کارمندیه و مثلا اینطوری. خیلی جالب شه. آره این گفتگو رو به کی تقدیم میکنی؟ میشه آدم یه چیزی رو به هیچکی تقدیم نکنه اصلا. به هیچکی. آره عالی. یه شعری شل سیلورستان داره من خیلی دوستش دارم، البته خیلی از شعراش دوست دارم ولی اینم یکی از اون باحالیاست. یه ذره مربوط میشه به اون تنها بودن که راجبش صحبت کردیم. میگه کی منو دوست داره، کی به من توجه میکنه، هیچکی. کی به شوخیام میخنده، کی موقع دعوا کمکم میکنه، کی دلش برام تنگ میشه، هیچکی. کی میدونه چه آدم جالبیم، هیچکی. پس اگه ازم بپرسی بهترین دوستم کیه، فوری میگم هیچکی بهترین دوست منه. اما دیشب حسابی ترسیدم، چون بیدار شدم و دیدم هیچکی اینجا نیست. صدا زدم و دست هیچکی رو گرفتم، تو همون تاریکی که همیشه هیچکی بود. خیلی من این شعر رو دوست دارم. من به خودم هر روز پیشنهاد میکنم که با هیچکی خودم دوست باشم و دست هیچکی رو بگیرم و بتونم زندگی رو ادامه بدم. آفرین. واقعی ترین حالت ممکن با هم نشستیم گپ زدیم. اول از همه مرسی که اومدی کوزی کورنر. قربونت. ببخشید که من بلد نبودم چیزای خوشگل تعریف کنم و بگم و اینا. اتفاقا نه اصلا این مدلی اتفاقا نگو. حالا من یه توضیح هم بدم، چون مخاطب گاهی اوقات میاد به من دریوری میگه، فوش میده. میگه که چرا مهمونت رو سوال پیچ میکنی، چرا هی تو حرفش میپری. من دنبال گفتگو واقعی هم حقیقتش. جایی که احساس میکنم که مهمونا میرن توی یه ساید نمایشی، حرفای از اون جنسی که تو میگفتی خوشگله، مخاطب دوست داره، عمدن میپرم تو صحبتش بشکونم که پشت اون حرفا رو بتونم بشنوم ازش. علت این که
با یه سری از مهمونا صبوری به خرج میدم و راحت در سکوت کامل میشنوم اینه که اون آدمایی هن که با چهره نمایشیشون نیومدن نشستن جلوی من، با خود واقعیشون اومدن. تو با خود واقعیت نشسته بودی. خیلی ممنون که و دلچسب‌ترین صحبتی که ما میتونستیم با هم داشته باشیم و من تجربه کردم. ممنون. خیلی ممنون. یه دفعه یکی از دوستام گفتش که اون آدمی که انگار ماسک زده و خود واقعیش نیست، هم تصمیم اون شخص برای اینه که واقعیش اونیه که ماسک زده. یعنی تصویری که دوست داره داشته باشه و براش واقعیه اون ماسک است که همه میگن این واقعی نیست، این داره ادای فلانیو در میاره، انگار که مثلا داره به خودش دروغ میگه. ولی یه جمله وجود داره، اونم اینه که یه دروغ تا موقعی دروغه که تو باورش نکردی. وقتی یه دروغو باور کنی دیگه دروغ نیست، حقیقت. واخ. بذار دمت گرم. چاکری. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی این یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. یه خواسته ازت بیشتر ندارم، اینکه پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنی، اینکه ما رو به بقیه پیشنهاد بدی، کمکمون کنی تا کامیونیتی و جامعه مخاطبمون رشد کنه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.